یک سال شاید 5 تا 6 تا آفر اکوزیشن دریافت کردم از شرکت‌های معروف. اطلسیان بود، زندسک بود، آمازون بود، اپل بود. همه اینا یهو به این فکر افتادن که ما باید تالنت و تکنولوژی NLP اکوایر کنیم. دوست دارم یه مقداری اصلا به من بگی ایلین چی شد، چیکار داشتی می‌کردی، به کجا رسیدی، اکوزیشن چطوری اتفاق افتاد؟ شرکت‌هایی که خیلی موفقن انقدر حواسشون به فیچرهای الان پروداکتشونه که کاملا یادشون میره که ورژن 3 سال 4 سال 5 سال بعد خودشون هم روش کار کنن. حالا باید هممون مخامون رو بکشیم رو هم ببینیم قیافه آینده کمپانی‌ها. شاید فقط قیافه پروداکت و ای آی نیست، اصلا قراردادها چگونه است، فرمت‌ها چگونه است. کش فلو داشتن خیلی مهمه به نظرم برای اینویشن لب. فکر نمی‌کنم کاری که با پول اینوستور میشه کرد. تایم ساختن و تایم تست و مارکت کردن انقدی کم شده، یعنی پلی بوک این که تست سری بکنم از ماه‌ها به روز هم نه، به ساعت‌ها کشیده شده. تولید سافت آسون شده، به شدت سریع شده، ولی دیستریبیوشن هنوز سخته. یعنی تو نمیتونی بگی ای آی برو برام مشتری پیدا کن. به نظر من کارم که اوپن ای آی داره میکنه یکم اسمارته که روی چت جی پی تی دارن اپ استور میارن بالا که اپ دیستریبیوشنش آلردی میشه یوزرای چت جی پی تی. مخصوصا تو دنیای الان اگه با ای بی تست میشد کارو برد جلو که ای آی میکرد کارا رو دیگه. اتفاقی که الان با این وایب کدینگ تولا برای من افتاده اینه که من بعضی موقع همون پرامپتر رو 5 بار اینتر میزنم، 5 تا دیزاین مختلف میگیرم که میکس اند مچ های خیلی جذابی میتونی باش بکنی. هر چیزی که تو بخوای درست کنی سفتایکش یه سری بیلیونرها الان دارن میگن که آقا تو دیگه آره کار آپشنال میشه و دولت یه پولی به همه میده و برای خواستین کار کنین یا نخواستین کار نکنین. تو این 3 سال فقط پولدارتر شدن که اونم مثلا شاید بولشت دیگه. تو نور چه شکلیه؟ از این رینگ لایت ها داری یا نور حرفه‌ای داری؟ نه بابا یک وضعیت آواجور خونه رو گذاشتم این بغلم. بعد بیهایند سینز هم نشون بدی. آره دمت گرم آقا، خیلی دلم تنگ شد، واقعا دلم تنگ شد که باید یه کچاپ بکنم و چه حالی داد حاجی عروسیت. یعنی باورم نمیشه که اینقدر بچه‌های قدیم و از دبستان و راهنمایی و دبیرستان رو دوباره دیدیم، خیلی حال داد. آره پسر دمت گرم که اومدی، راه دور از اون سر دنیا پشتی اومدی و آره خیلی باحال شد دیگه. عروسی ما 2 ماه پیش بود تو جنوب لندن و سهیل اومد، یه سری دیگه از دوستای مدرسه، فکر کنم یه 20 نفری بودیم از مدرسه‌ای که مثلا 30 سال همون میشناسیم. من سهیل که آره 30 سال تقریبا همون میشناسیم دیگه، از 7 سالگی آره دیگه حدود 30 سال همون میشناسیم و باحال بود. دمت گرم که اومدی. خیلی نشد کچاپ کنیم، حالا کچاپ رو گذاشتیم تو پادکستت بکنیم دیگه فکر کنم. آره اتفاقا منم واقعا میخواستم باید یکم حرف بزنم مخصوصا بابت این کار جدیدی که داری میکنی، ولی اول از همه آقا تبریک میگم بابت اکوزیشنی که برات اتفاق افتاده. تو بالاخره ایلینو بعد از چقدر بیشتر از 10 سال شد. ایلین آره بسته این داره که مبدأش کجا ببینی، ولی اون موقع که ما رفتیم چین که 2010 بود دیگه، یعنی از اون موقع 2023 ما اکوار شدیم 2 سال پیش، میشه 13 سال اونجوری بخوای حساب کنی، 12 سال و نیم. ولی اون 1-2 سال اول من فاکتور میگیرم چون همش درگیر چی میگن ایمیگریشن و موو کردن به چین و ایرلند و فلان و اینا بودم. خلاصه خیلی اون 2 سال اول خیلی پروداکتیو نبود، ولی آره دیگه پسر یه پروسه مثلا حداقل 10 ساله شد و یه 2 سالی اون شرکتی که ما رو خرید کار کردم، اونم تجربه جالبی بود. من نمیدونم تو هم از تو فکر کنم جای دیگه هم کار کردی، ولی من تو عمرم به جز کار خودم واسه کسی کار نکرده بودم و خیلی تجربه جالبی بود که حالا بریم مثلا کلا برای یکی دیگه کار کنی و حالا یه شرکت جدید رو ببینی، نمیدونم با آدمای جدید آشنا شی، مارکت جدید، پروداکت جدید، کلا تجربه جالبی بود دیگه. ولی 2 سالی هم بعد میموندم، خلاص ارن اوت داشتم، نگران داشتن 2 سالو، ولی خودم دوست داشتم بمونم تو بیانست. و دیگه جون امسال اومدم بیرون 3-4 ماه پیش دیگه، عروسی و این حرفا و الانم که 2075 شروع کردم دیگه. حالا بیشتر راجعش حرف میزنیم مطمئنم. حالا من بعضی موقع با بعضی صحبت میکنم میگن اون دوره که رفتین چین چی کار میکردین، من اینجوری بودم که چت جی پی تی رو میبینی موقع که چت جی پی تی مود نبود، ال ال ما مود نبودن، ما داشتیم رو ان ال پی کار میکردیم و واقعا هم همین بودا. یعنی یه مقداری واقعا به قول معروف it was ahead of its time، جلوی زمان اون موقعش بود. کاری که من یادمه یه اتفاقی که افتاده بود، من داشتم اینجا توی شرکتی داشتم کار میکردم ردفین که همین ریال استیت بود، شبیه زیلو بود و تو به من زنگ زدی گفتی آب دستته بذار زمین بریم چین. منم تازه مثلا مهاجرت کردی اومدی کانادا و اینا و نه هنوز پاسپورت تو گرفتی، هر تو پی آر هم من نگرفته بودم، روی
اجازه کار بودم کانادا و اینا و تازم یه کاری گرفته بودم به شرکتی که تازه اومده بودم، گفتم آقا ما رفتیم دیگه، پا شدیم با تو رفتیم اونجا چین. پروژه یه چیزی بود پارسا داشت روش کار میکرد که خیلی خلاصه بخوام بگم، مال همین الان اتفاقی که توی این دنیای LLM افتاده و ما میتونیم کامپیوتر زبان طبیعی انسان رو درک کنه و بفهمه. عملا پارسا تو 2010 اون موقع داشت روی یه همچین چیزی کار میکرد و فکر کنم پروژه هم مثلا اینطوری بود که کلمه مثلا اپل مثالش یادم میاد که ویدیوش هم ساختیم. مثلا اگه میخوای راجع به اپل سیب صحبت کنی یا اپل شرکت، اون میومد به کل متن نگاه میکرد و میومد بر اساس ارتباط کلمه اپل با بقیه کلمه ها توی اون کانتکست، توی اون بقیه متون، میتونست بفهمه که این اپلی که ما داریم راجعش صحبت میکنیم اپل سیب یا اپل شرکت. و بعدش حالا با استفاده از این که این امکانات رو پیدا کردیم، دنبال یه سری این که چه یوتیلیتی هایی میتونیم براش درست کنیم بودیم دیگه. یادم مثلا یه سایدبار جیمیل مثلا درست کرده بودیم، یه کروم پلاگین جیمیل درست کرده بودیم که مثلا کلمه‌ای که خاصو که مثلا توی ایمیل به کار آورده و معنیش میاد سمت راست مینوشت. یا این ویکی‌پدیا یا روش هاور الان میکنی یه دایالوگ باکس نشون میده که مثلا نشون میده اگه این روی این لینک بری توش چیه. ما مثلا یه چیز درست کردیم که نخوای روی لینک‌ها کلیک کنی تب باز بکنی. یا حتی سرچ گوگل، به جای که تو مثلا میزدی مایکل جکسون، مثلا به جای که فقط این لینک های آبی رو بیاره، موزیکش اینجا نشون میداد، ویدیوهاشو اینجا نشون میداد، سرچ ریزالتاشو اینجا میداد، حالت سرچ اگریگیت از همه نوع کانتنتی. خیلی چیزای باحالی بود. آره پسر، آره. و چقدر به قول تو چقدر ahead of time بود، ولی چقدر هم زود همه چی عوض شد. یعنی توی بازه مثلا 10 ساله از اونجا تقریبا رسیدیم به چت جی پی تی دیگه. و ولی آره خیلی چیز باحالی درست کردیم. تو هم دمت گرم، خیلی پایه بودی، خیلی هم اون موقع اجایل ما کار می‌کردیم. یادم تو مثلا یه روزه میشستی HTML CSS دستی خیلی هاردکور، مثلا الان نبود بری به نمیدونم فیگما میکو لاویبل و اینا بگی آقا چیز من بزن. خود میشستی هاردکور دستی میزدی HTML CSS و اینا رو سریع. ما اصلا نصف فکر کنم فان ریزی و اینا اونم روی پروتوتایپ های سهیل بود. یعنی من یه تکی تو بک اند میزدم، سهیل هم از اون و یه فرانت اند خوشگل میزد. خیلی هم اینا مثلا با هم وصلم نبودن هنوز، ولی اون رو اینوسترها اینا که نشون میدادیم خیلی حال میکردن. و من دارم هنوز اسکرین شاتاش رو هر از چنگای برای سهیل میفرستم، به یاد اون دورانی که با هم تو چین بودیم. یه ساعت 3 صبح براش یه اسکرین شات میفرستم از این چیزایی که گفت. ولی آره واقعا سرعت رشد تکنولوژی تو این دهه اخیر خیلی عجیب بوده و تو این 3 سالم که حالا از LLM اومدن عملاً از این رو به اون رو شد دیگه. حالا همه احتمالاً مخاطبات میدونن دیگه الان استیت بازی چیه و چه کارهایی میشه کرده اینا. ولی همین چیزایی که سوئیل گفت دیگه، مثلا توی یه متن بیای ببینی که چه شرکتایی مثلا منشن شدن یا این خبره سنتیمنتش مثبت یا منفی، اینا واقعا پروژه‌ای بود. یعنی مثلا یه 10 نفر آدم میرفتن یه سال کار میکردن روش، کلی آرندی میکردن، پیپر میخوندن و نورال نتورک شبکه عصبی خودشون درست میکردن. ترینینگ دیتا بعد میرفتی میگرفتی و بدبختی بعد میرفتی میفرستادی یه سری آدم دونه دونه تگ کنن که این آقا این مثبت این منفیه، روش یه مدلی ترین می‌کردی، یه پرفورمنسی حالا بهت میداد و این حرفا. ولی الان دیگه آره دیگه یه LLM خیلی ساده پیش پا افتاده با مثلا پارامترهای کم هم میتونه این کارا رو بکنه و خیلی جالبه دیگه. این ما چه میگم این چند تا اِوولوشنی که تو هم دیدیم خیلی خیلی واقعا. ببین یه نکته‌ای که وجود داره پارسا، میدونی چیه؟ ببین اینی که مثلا برای من خیلی زمان جذابیه الان، خب مخصوصا برای شخص من، حالا مسلما برای همه هست، هر کیم به نظر من راهشو یه جوری پیدا میکنه، میدونی، یعنی اینی که این یه وسیله است و روش استفادهش اینطوریه، به نظر من هر کی روش استفاده میکنه. مثلا دیدی تو الان به من گفتی مثلا سهیل HTML CSS میزد اون پروتوتایپ ها رو، برای من بحث اون زبانش نبود. من هیچ وقت از دیزاین تولا خوشم نمیومد. مثلا اون موقع که اصلا هنوز فیگما و اسکچ و اینا که نبود، اون موقع فتوشاپ بود مثلا. آره خب بعد برای دیزاین کردن من هیچ وقت با این تولا ارتباط برقرار نمیکردم. یعنی من همیشه دوست داشتم تو محیط براوزر باشم، تو اون محیط نیتیوی که قراره این تصویر ایجاد بشه باشم و مخصوصا با کد برای دیزاین کردنم خیلی راحت تر بودم. مثلا می‌خواستی یه جایی و مثلا یه تغییری بدی تو کد، یه بار تغییر میدادی همه جا تغییر میکرد. مثلا من یادمه مثلا به خاطر اینکه بخوام مثلا دیزاینمو راحت تر و درست تر بکنم اومده بودم با من فقط لوکال سرور ران میکردم PHP که فقط از فانکشن PHP include
استفاده کنم برای هدر و فوتر که بتونم اینو همه جا داشته باشم. این هدر، این فوتر، این اینکلود، مثلا مین که اگه یه جا تغییر میدم همه جا تغییر باشه که همیشه این پروتوتایپ کلیکبل باشه، بتونی کار کنی. من همیشه توی همچین مایندستی بودم، یعنی پروتوتایپینگ من به عنوان یک فردی که داشت به پروداکت و دیزاینر استفاده می‌کرد همیشه دوست داشتم تو اون محیط نیتیوش طراحی بکنمش. و اتفاقی که الان با این وایب کدینگ تولا برای من افتاده اینه که چقدر سریع میتونی، من بعضی موقع 5 تا تب باز میکنم، همون پرامپتر رو 5 بار اینتر میزنم، 5 تا دیزاین مختلف میگیرم که میکس اند مچ های خیلی جذابی میتونی باش بکنی. یعنی خیلی خیلی حالا بهش بیشتر راجعش صحبت میکنیم که چه جوری جفتمون از اینا داریم استفاده میکنیم. ولی برای منی که همیشه قسمت شروع خیلی جذاب بوده، قسمت ایده پردازی خیلی جذاب بوده، قسمت این که بتونم برین استورم بکنم ببینم چه چیزایی اصلا امکان پذیره، چه حالتایی ممکنه وجود داشته باشه، و اینکه برای اینکه بخوای با یه تیم خیلی بزرگ کار بکنی الان تقریبا دیگه خودت میتونی اون کارا رو بکنی و خودت چه بسا بهترم هستی. برای من شخص سهیل علوی با توجه به اسکیل ستی که تو قدیم داشتم خیلی موقعیت جذابیه. میدونی که بتونم پروتوتایپ بکنم، بتونم سریع ایده پردازی بکنم، به خاطر اینکه یکی از به نظر من اتفاقاتی که توی ساخت محصول بر ما میفته اینه که ما اتفاقا زمان ایده پردازیمون همیشه خیلی کم بوده. یعنی ما همیشه در حال اینکه داشتیم ایده پردازی میکردیم و بقیه تیم‌ها منتظر ما و الاف ما نباشن، یه چیزی میساختیم میدادیم اونا رو میساختن. و من یکی از بزرگترین مشکلاتم همیشه این بود که من چیزی رو که دلیور کردم، هندآف کردم که تیم شروع کنه روش کار کردن و وسطای مسیر عوض میکردم. میدونی یعنی تو نظرم عوض شد. اینجا که الان وقت پیدا کردم روش کار بکنم، میخوام حالا اینجوریش بکنم که خب مسلما ایتریتیو ساختن برای همین بود. ولی خب از یه طرف اینطوری هم این بود که خب ما زمان کافی هم برای ایده پردازی و کار کردن رو پروتوتایپ نداشتیم. میدونید تیم برنامه‌نویس همیشه اینجوری بود که خب حالا ما الاف نشینیم دیگه، یه چیزی بدید ما روش کار کنیم، بعد ما به خاطر اینکه یکم تایم بخریم به اونم یه چیزی میدادیم، تازه میرسیدیم به زمان ایده پردازیمون. یعنی مثلا من با اپل خیلی حال میکنم که مثلا وقتی آیفون رو داد بیرون و سامسونگ رفتش مثلا شکایت کرده بود یه دوره‌ای ازشون و بعد مجبور شدن تمام پروتوتایپ هایی که روش کار کردن رو بدن بیرون، اینا رو هر نوع شیپ آیفون کار کرده بودن. ممکنه تلفن گرد، تلفن مستطیل، تلفن لوزی. خب واسه همین بعد از این همه سال حداقل فرم فاکتور آیفون عوض نشده، یا بی ام دبلیو مثلا ماشینش جلوش عوض نشد. یه بار یارو نشسته فکر کرده گفته فرم فاکتورش اینطوریه. میدونی چی میگم؟ ولی ما این فرصت رو نداشتیم، همچنان داریم داشتیم فرم فاکتور اونها عوض میکردیم. واسه همین برای من این قسمت پروتوتایپینگ خیلی جذابه. حالا نمیدونم تو روش استفاده الان ازش چه جوریه. ببین آره خیلی جالب این چیزی که میگی. منم اتفاقا دیگه الان یه جوری شده که من امروز مثلا هم لیترالی امروز صبح میخواستم برای یه فیچری مثلا یه پی آر دی یه داکیومنت کوتاه بنویسم که یه فیچری رو توضیح بدم واسه یکی از کارهایی که داریم میکنیم که بفرستم برای مثلا تیم فنیمون اینا ایمپلمنتش کنن. بعد هی با خودم کلنجار رفتم دیدم واقعا من سریع‌ترین کاری که میتونم بکنم، یعنی من اینو ایمپلمنتش کنم سریع‌تر از اینه که بخوام داکیومنت بنویسم که چجوری ایمپلمنتش کنیم. میدونین خیلی برای خودم جالب بود. یعنی حالا بالاخره همون مثلا یه 3 سالیه من خودم شخصا حالا خب با چت جی پی تی اینا عادت کردیم کار کنید، سافتور درست کنید، نمیدونم حالا اولا مدل‌های بیسیک تر بود، الان خب دیگه با کرسر رو نمیدونم کلاد سانت من 4.5 و این حرفا خیلی همه چی سریعتر و افیشنت تر شده. ولی واقعا اگه بدونی چی میخوای و تیست خوب داشته باشی و بلد باشی که مثلا سافتور حالا چجوری کار میکنه، واقعا خیلی خنده‌دار زمان ایمپلمنتیشنش کوتاه شده. میگم این کاری که من با کرسر روز کردم یه فیچر نسبتا حالا نمیگم پیچیده، مثلا مدیوم بود پیچیدگیش، خب تریویال نبود، خیلی هم کامپلکس نبود و این مثلا با واقعا وان شات، یعنی من یه پرامپت خوب نوشتم اول کار بهش دادم رو کرسر و مثلا بهت بگم 3-4 تا پرامپت فالو اپ هم زدم و that was it. میدونی یه اپلیکیشن فول فلجد، بک اند نکست جی اس، فرانت اند ریاکت، تیل ویند، همه اینا تر تمیز قشنگ همون کاری که می‌خواستم اونش انجام میداد. دمویبل بود، یه دمو کوچیک 3 دقیقه‌ای هم رکورد کردم ازش، کدش هم پوش کردم تو گیت هاب. همه اینا فکر کنم من مثلا سرجم شاید 45 دقیقه وقت گرفت و این خیلی تجربه عجیبیه و این فکر می‌کنم نشون دهنده چیز دیگه the times are changing. میدونی زمانه داره عوض میشه و اصلا
متد بازی داره عوض میشه. منم رو کد و اینا که کرسرم این روزا بیشتر اگه بخوام چیزی درست کنم که فانکشنال باشه. بقیه چیزام که خب چت جی پی تی من خیلی مثل همه، ولی خب از روز اول من چه حالت چیز پیدا کرده، یه خورده آیفون و اندروید و اینا پیدا کرده، احساس میکنم الان مجبور نیستی رو چت جی پی تی باشی، یه ذره حالت چویسی شده، نه مثلا بین گوگل جمینای باشی یا چت جی پی تی باشی یا مثلا کلاد باشی، انگار فلیورمون مثل کوک و پپسی و اینا شده یه جورایی که اوکی همشون رافلی مثلا همون کارو میکنن، ولی مثلا تو لویالتیت با چت جی پی تی چون مثلا از اول داشتی چت جی پی تی استفاده می‌کردی، یه خورده برند لویالتی هست. مموریشه که آره افلت کرده. for sure. آره دیگه چیزایی که یادش میمونه ازت خیلی یادش میمونه، خیلی جالبه. و آره چت جی پی تی و دیگه برای دیزاینم مثلا من با چیز ور رفتم، با لاوابلینا که خب هممون ور رفتیم، ولی نمیدونم تو بیانست من دیزاین برام هنوز اتفاقا دوست دارم تجربه تو رو بشنوم، ولی سولوشن مثلا LLM بیس خیلی باحال برای دیزاین احساس میکنم با پیکسل مثلا با فریمر کار میکنم. این سایت مثلا 2075 که جدید لانچش کردیم با فریمر خودم درستش کردم و حالا مثلا از اون وایر فریمینگ تولش یه ذره کمک میگیری که مثلا لی‌آوت کلی رو شاید برای دراره، مثلا باکساشو نشون بده و این حرفا، ولی اینکه مثلا تیست رو بخوای اعمال کنی احساس میکنم خودت مستقیما اپلایش کنی شاید بهتره. ولی نمیدونم تو مثلا تو فلو دیزاینت الان چجوری از AI استفاده میکنی؟ اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه طرحی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش، همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطور که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. ببین سوال به نظر من خیلی بحث خیلی جالبیه و به نظرم همونطوری هم که اولش گفتم راههای رسیدن به خدا یه روش نیست، یعنی واقعا به نظرم هر کسی میتونه روش و مدل خودش رو پیدا بکنه و مخصوصا منی که تو زندگی خیلی فلوم همیشه کاستومایز بوده، یعنی مثلا من انقدی مثلا با پلاگینا و شورتکات ها و روشی که با کامپیوتر کار میکنم که بعضی موقع مثلا با بچهای تیمم کار میکنم یا اسکرین شیر میکنن، مثلا میبینم از این روش این کارو میکنه، یکم برای من عجیبه، میگم خب چرا اول این کارو نکردی بعد اون کارو میکنی که این کارو بکنی، مثلا اینجوریه که چرا شما پیچیده مغز من خب اونطوری وایرد شده. بعد و اجالتا نگاه که میکنم میبینم که مغز بقیه انگارم اونجوری هم همه شبیه منم اونجوری نیست، میدونی، یعنی این که این تفاوت رو من بعضی موقع زیاد میبینم خیلی برام جالبه. ولی منتهای مراتب ببین به نظر من اصلا خیلی میگم علاقه منم جذب شدن منم به این دنیا و این داستان‌ها واقعا از زاویه این که حالا مثلا بریم یه چیزی بسازیم و این داستانا نبود، ولی اینی که تو میتونستی اینقدر کنترل داشته باشی و روی این دیزاینا کار بکنی و بتونی اینا رو هی تویک بکنی و تازه ببینی چی کار ببین من تا نگیرم دستم نمیتونم بفهمم چی کارش میشه کرد. میدونی واسه همین گفتم تو محیط نیتیو دوست دارم همیشه باشم. و یه اتفاق خیلی خوبی که الان به نظر من افتاده، ببین مثلا من توی این که دلگیت بکنم واقعا مثلا تو قسمت دیزاین همیشه چالش داشتم و دلیلش هم این بود که مثلا من گیرای الکی میدادم، مثلا دیزاینر رو وردی و خب مسلما دیزاینرایی که تجربه کار کردم و باشون داشتیم این بوده که شاید طوله رو بلد بودن، یعنی مثلا خیلی فیگما بلد بودن، نه که دیزاینر به معنای این که واقعا تو یه طراحی هستی که میتونی تصمیمات درست برای یه سری اینتراکشن بگیری، میدونی خوشگل دیزاین میکردن. بنابراین مثلا من همیشه با تیمم کلکلایی داشتم که مثلا چرا به جای تاگل باکس از چک باکس استفاده نکردی، میدونی بعد اینجوری چه فرقی میکنه حالا مثلا یا کارش همونه دیگه. و من اینطوری بودم که نه ببین این معناش روشن خاموشه، این معناش میخوام یا نمیخوامه، میدونی، یعنی برای من همیشه یکم معناهای سنگین‌تری داشت، اینجوری که او برو بابا تو هم مثلا، ولی من برای من یه همچین معناهایی داشت، میدونی خیلی
جانی آیوی که ببینیم پروداکت با تو چه صحبتی میکنه، چه جوری با تو ببین حرف من یه چیزی میزنه. ببخشید وسط حرفت میپرم، ولی آره تو فکر کنم همیشه این تالنت رو داشتی. من یادم همون کارهای قبل از مثلا 2010، حتی کارهای اولی که من و تو هم شروع کردیم، من و سهیل برای مثلا مدرسه‌مون وبسایت میساختیم. نه حالا احتمالاً داستاناشو گفتی تو قسمت‌های مختلف پادکست، ولی تو یه چشم خیلی قوی داشتی و یه حس خیلی قوی، شاید اینتویشن بود اصلا. فکر نکنم اینا رو مثلا میشه یاد گرفت که مثلا این پدینگ مارجینا مثلا چه جوری باید باشه، ریشیوهای مثلا این تکست. یادم مثلا میگفت اون تکست چرا چسبیده این بوردره مثلا، خب قاطی می‌کردی میدونی. مثلا 16 سالمون بود، خیلی like a long time ago، ولی چشمشو داشتی میدونی، دیده رو داشتی فکر می‌کنم از اون موقع، و خیلی اینتویتیوی دیگه، خیلی با اینتویشنت مثلا میدونستی که این اشتباهه و درست هم میگفتی. وقتی که مثلا بعدن که حالا فهمیدیم داستان چیه، اون موقع که همه باید دستی HTML CSS می‌زدی، ولی الان همه این تولایی که مثلا اوت اف دی باکس به تو مثلا لی اوت میدن، همش همون رولای مثلا پدینگ مارجینی که تو مثلا اون موقع میگفتی و دارن رعایت میکنن که به نظر مثلا یه دیزاین تر و تمیز سنسیبلی میاد. و آره نمیدونم، این برای من خیلی جالب بود که تو همیشه اینو خیلی بای دیفالت داشتی. مطمئنم یه بخش تالنت شخصی خودته و شاید نشه با این مثلا چیز کردی، قابل انتقال شاید نباشه اونقدر. من اینکه خیلی وقت حوصله داشته باشی بشینی کلی داکیومنت کنی، دیزاین سیستم به خاطر اینکه من اپلیکیشن چون حالا اسمش سافت وره و سافت ور هم افتاد دست انجینیرها این شروع اولیش، من تفاوتشو با ساعت یکی میدونم، به عنوان یه آبجکت، با یه میزی که طراحی شده، با یه صندلی که طراحی شده، میدونی. ولی آره. شاید مثلا تو دنیای انجینیرینگ خیلی رفت به سمت یوتیلیتی و فانکشنالیتی، یعنی قراره یه کاری رو این جاروه، میدونی، قرار باش تمیز کنی، حالا مهم نیست جارو چقدر خوشگله، ولی برای من یه آبجکت بود، برای من یه آرتیفکت بود که دوست داشتی قشنگ فیلش کنی. به قول اتفاقا داشتم همین دیشب داشتم مصاحبه جابز و سم آلتمن و با این زن استیو جابز آورده بودن، داشتن نگاش میکردن و اینا، و میگفتش که مثلا دو تا یه سم آلتمن خیلی شاید مثلا حالا انجینیر اورینتد با مثلا جانی آیو، بعد مثلا دارن روی این دیوایس جدید با ای آی کار میکنن دیگه، که بعد اصلا واقعا مثلا سم آلتمن داشت صحبت میکرد که وقتی ما با تیم جانی آیو داشتیم کار میکردیم که آقا ما الان برای اولین بار به تکنولوژی دست پیدا کردیم که کامپیوتر میتونه بفهمه، میتونه فکر کنه، میتونه تمام کانتکست و مموریای زندگی تو رو بدونه، همه چی رو از زمان شروع زندگی تو تا الان میدونه. و این دیوایس هایی که ما الان داریم مثل موبایل و گوشی و اینا خیلی محدودیت دارن، میدونی، نوتیفیکیشن میاد، یه چیزی تو صورتت میاد، 50 تا تبلیغ اونور نشون میده. فرم این گونه نخواهد بود. قیافه ای آی در آینده چگونه خواهد بود؟ چیزی که همه چی رو میدونه، همیشه باهاته، همیشه میدونی قیافش چه جوریه. قیافش شبیه تو موبایل و توی آیفون و توی لپتاپ بودن نیست احتمالاً، و ما داریم اینو بررسی میکنیم. و وقتی که مثلا ما داشتیم با جانی آیف صحبت میکردیم و تیمش صحبت میکردیم، گفت ما اصلا فکر میکردیم الان میریم کلی هاردور نگاه میکنیم، کلی مثلا دیوایس نگاه میکنیم. گفت ولی بحثایی که ما داشتیم میکردیم اینجوری بود که آقا مثلا در دنیای آینده رفاقت و فرندشیپ چجوریه، میدونی، کامیونیکیشن آدما چجوریه، میدونی. یعنی گفت سوالا اصلا سوالای بی ربطی بود. یعنی و بعد از این که تو میرسی حالا به این که این آبجکت باید باشه یا این دیزاین باید باشه، گفت پروتوتایپ ها، گفت جانی آیف میگفتش که پروتوتایپ ها رو باید بتونی بایتش کنی، یعنی اینقدر خوشگل و کیوت و نازک که تو بتونی گازش بگیری و حالش رو ببری. یعنی اون موقع است که تو میتونی با تکنولوژی رابطه برقرار کنی، بیاد توی زندگیت، میدونی، و بتونی به عنوان یه المنت ازش نگاه کنی. یعنی به خاطر اینکه مثلا آیفون و نمیدونم گوشی الان یه چیز اکسسوریته یه جورایی، میدونی، تا به عنوان مثلا موقع نوکیا فقط شبیه یه گوشی مثلا این آجر بود که می‌ذاری کاورای آیفون دیدی الان میماشم تو اینترنت میاد. داشت یه دونه کاور نوکیا 8010 داشتش میداد، زده بود که این کاور واسه نوکیا 8010 نیست، واسه بقیه آبجکت هاست که روشون خط نیافته. آره تانک بود لامصب، چجوری درست میکرد نوکیا اینا رو نمیدونم، ولی آره میدونم چی نمیشد واقعا. ببین آره خیلی جالب بود چیزی که گفتی. یک دو تا چیز که برام خیلی میک سنس میکرد. یکیش این قضیه که آره سافتور یه بخش زیادیش خب انجینیرینگه، ولی خب به خاطر AI الان احساس میکنم خیلی تمرکز شیفت شده روی حالا مثلا یه بالانسی از آرت و ساینس، اونقدر دیگه مثلا هاردکور انجینیرینگ نباشه. و اینم آره من یکی از چیزایی که منم خیلی بهش فکر کردم اینه که
همه فکر می‌کنن مثلا یه سافت‌ور کمپانی درست کردن خیلی فرق میکنه با مثلا یه راک بند درست کردن، مثلا گروه موسیقی بزنی، یا مثلا نمیدونم یه فیلم درست کردن، یا نقاشی درست کردن. به نظرم اون پروسه 0 تا 1 هر کار خلاقانه ای فارغ از اینکه مدیومش چیه، سافتور، دیزاین، آرت، نمیدونم موزیک، هر چی هست، فکر میکنم خیلی به هم شبیه همش. و این مثلا آدم مثل ریک روبینو اینا، فکر کنم تو هم دوست داری ریک روبینو، خیلی من خوشم میاد که این کلا فلسفه کریتیویتی رو اومدن ابسترکت کردن، از مدیوم کشیدن بیرون. همین چیزی که تو میگی، مثلا جانی آیو میگه که اوکی مثلا یه سری پرینسیپل هست واسه کریتیو بودن دیگه، واسه اینکه مثلا تو چجوری تو جدید خلق کنی، اصلا مهم نیست شعر، کتاب، نمیدونم سافتور، it's all the same. خب و این برای منم خیلی جالب بوده، همیشه خیلی هم رو مخم بود که چرا بعضی آدما، اکثر آدما تو کامیونیتی مثلا استارتاپ و اینا، فکر می‌کردن اینا اصلا دو دنیای خیلی مجزا، هیچ ربطی به هم ندارن و اینا، که حالا سافر هم آره، مثلا تو سافر بیزنس داری میزنی، این پروسه 0 تا 1 که اینجوریه. خب اون پروسه 1 تا بی‌نهایتش obviously آره خب فرق می‌کنه، مثلا مدل چند بیزنس نمیدونم بعد برید به مارکتینگ فکر کنی، به فلان فکر کنی، اونها البته یه سری شباهت داره اتفاقا، ولی آره این 0 تا 1 فکر می‌کنم هر چیزی که تو بخوای درست کنی 0 تا 1ش یه سری قوانین داره، یه سری قواعد داره که مشترک بین مدیوم‌های مختلف. تو ببینم تو الان یه ذره می‌خواستیم کچاپ کنیم دیگه، تو الان چیکار می‌کنی دقیقاً؟ بین راوند تیبلی، دد پیکسل یه آپدیتی من بده، مثلا نمیدونم واقعا چیکار داری می‌کنی الان. ببین آره من خودم هم نمیدونم چیکار دارم میکنم الان راستشو بخوای، ولی ببین من اتفاقا الان 37 سال مونده شده، خب، و این اتفاقاتی هم که داره میفته واقعا همچنان قابل درک نیست. یعنی من خیلی دارم سعی میکنم و تلاش میکنم که به تصویر بکشم که آینده به کدوم سمت داره میره، که آدم بتونه یه مقداری خودش آماده کنه و حداقل نسبت به اون مسیری یکم خودش رو تطبیق بده. و بنابراین یکم فلسفی هم هست، یعنی یکم اینجوری هم که خب قیافه 40 سالگی چجوری خواهد بود، میدونی اصلا شرکت بزرگه و آدم دوره تو هی میری میای و ایناست، نه تو کوههایی تنها داری کار میکنی، کریئتور مدلی داری خودت حال میکنی با خودتو، با طولای دور و ور خودتو، این کارا. خیلی دارم به این چیزا فکر میکنم راستشو بخوای. و یه اتفاقی هم که برای من افتاد، ببین میگم برای من خیلی اتفاقی که داره میفته جذابه، به خاطر اینکه ورود عملاً شاید هم من هم به تو به این دنیای شرکت و کمپانی زدن خیلی متفاوته با آدمایی که من میبینم تو این دنیا و تو این بازی هستن، میدونی؟ یعنی بیشتر عملاً آدمایی که تو این بازی هستن به عنوان شغل و کار و کریر و نمیدونم یه کاری اومدن وارد این بازی شدن، خب، و اومدن تو شرکت زدن و تو این کارا. ماها عملاً از بچگی که داشتیم میساختیم، مثلا دبستان، دبیرستان، راهنمایی چپ و راست داشتیم میساختیم. من نمیدونم چند وقت پیش چه اتفاقی افتاد، این جیمیل من سورتش اونوری شد. اولین ایمیلمو دیدم تو اینویتیشن گوگل من، اون جیمیل تو به من داده بودی. چقدر من ایمیلای چوسی بین اون که به بچه‌ای که تو یاهو ایمیل بودم می‌زدم که چونتون بسوزه، من جیمیل دارم. خیلی حق شاخ بود اون موقع جیمیل داشتی دیگه. آره تو میگرفتی بقیه‌ات پاک می‌کردن ایمیل‌ها رو. و بعد اون فایلای HTML دیزاینی که من برای تو میفرستادم، این آخرین فایل پارسا ایندکس 18 مثلا ایندکس 22 یه دونه فایل HTML اتچ بود به ایمیل. من نمیدونم با چه محیطی ما داشتیم کار می‌کردیم. نه گیت خبری بود، نه گیت هاب بود، هیچ آره یه سری HTML اتچ می‌کردیم به ایمیل. اصلا همین که ما با اینترنت میتونستیم این کارا رو آفلاین بود اصلا اون موقع، میدونی؟ آره همین که روش دیدی 90 می‌زدیم، فلاپی 90 می‌زدیم، خدا رو شکر می‌کردیم. و برای ما تیم ساختن و کمپانی ساختن بیشتر یه بای پروداکت از این اتفاق، میدونی؟ یعنی ما دنبال این نبودیم که بریم شرکت بزنیم و آدم استخدام بکنیم و اینو بیاریم و اونو بیاریم. و من این اواخر که تو شرکت‌ها هی جوین می‌شدم، هی احساس می‌کردم دارم پیدا نمی‌کنم اون تیپ افراد و آدمایی که با همین عشق و علاقه که تو بچگی ما شروع کردیم واسه اون، یعنی دیگه آخرش شده دلیل شده شغل و پول درآوردن و بابا اینو بساز بره پولشو بگیریم و اون دلیل اولی که ما وارد این بازی شدیم عملاً نبود، میدونی؟ یعنی دلیلی که من با تو، با بامداد، با مرزاد، با خیلی از بچه‌ها شروع کردیم اون بازی‌ها رو کردن، این عشق مرد. و منم دارم تبدیل میشم به یه آدم اپورتونیستی که بیزنسمنی که حالا این اپورتونیتی رو پیدا بکنیم
بریم اینو درستش بکنیم و اینا. یعنی کمپانی درست کردنه شده بود یه هدفی که ما دنبال اون نبودیم. من دنبال استخدام و هایر و ریویو کار اینا اسکیلایی بود که ما بعداً به خاطر اینکه می‌خواستیم بتونیم کاری که خودمون دوست داریم بکنیم انجام بدیم اینا رو یاد گرفت. الان برای من جذاب شد به خاطر اینکه من دیگه نمیخوام اون همه آدمو، میدونی، من دیگه نمیخوام با این همه آدم سر و کله بزنم، با این همه آدم بحث بکنم، با اینکه فقط چیزی که تو ذهن خودم رو فقط برای اون مرحله به تصویر بکشم، باید با این همه آدم کل کل بکنم، شرکت بزنم، استخدام بکنم، پول ریز بکنم که بتونم سالری اینا رو بدم که اینا رو بردارم بیارم، بعد هر روز صبح تو جلسه حاجی من 7 سال بتمود از صبح خوابم شدم تا شب تو جلسه بودم. اصلا احساس افیشنسی و اینی که من آدم افکتیوم و دارم خوب کار میکنم و خیلی بهره وری بالایی دارم نداشتم، میدونی. و الان شروع کردم یه مقداری با ایده هایی که تو ذهنمه به همون برگشتم به روت و به ریشه اولیم. ببین مثلا راوند تیبل و اینا حتی برای من پروژه به اون معنا نیست. راوند تیبل برای من اینطوری بود که من داشتم یه پترن و یه بیهیویریو که داشتم این انجام میدادم، مثل اینکه من هر بار میفهم چت جی پی تی تو کپی میکردم، بعد میفهم تو گراک پیست میکردم، بعد میدم گراک داره با چت جی پی تی حرف میزنه. اولا من فقط این وسط دارم مشاهده میکنم، بعد جمینای هم یهو میآوردم وسط میگفتم اینو گراک گفت، اینو جمینای گفت، تو چی میگی؟ اینا شروع کردن با هم بحث کردن. گفتم خب من چه کاریه بیام اینا رو بکنم توی محیطی که نمیدونم. دیشب اندرو کارپتی هم چیز کرده بود، توییت کرده بود که اونم یه LLM کانسل درست کرده واسه خودش و این داستانا، یه پروژه اوپن سورس حالت گیتابی، ولی باید بیای چیز کنید دیگه، باید بیای API کی خودتو بذاری. همون راوند تیبل عملا دارم رو اینا بازی میکنم، رو پروژه‌ای که دارم نگاه میکنم به بیهیویر شخصی خودم و از یه طرفم نمیخوام عجله کنم تو ساختن، به خاطر اینکه واقعا نمیدونم چه اتفاقایی داره میفته. یعنی هر چیزی که دو هفته پیش هم می‌خواستی بکنی با اتفاقاتی که الان داره میفته، من نمیدونم تو الان مثلا داری میگی چت جی پی تی جمینای 3 دوباره یه لیپه به نظر من. خیلی منم باش ور رفتی یا نه؟ نه خیلی باش بر نرفتم تو بیانش، ولی دیدم برای نیوز هدلاین اینا که خیلی مثبت بود. ولی آره میدونم چی میگی کاملا. فکر کنم هم به خاطر اینکه سن ما رفته بالا و یه ذره دیسیلوژن شدیم اصطلاحاً، مثلا اون ساید قضیه رو دیدی که با وی سی سر کله زدن چقدر سخته، نمیدونم تیم بزرگ منیج کردن چقدر سخته و هدک این افیشنت خیلی چیزای مدلی داره و فکر کنم اینا همه دست به دست هم داده که به چرایی قضیه من تو مثلا تو این سنی که الان هستیم تو این مقطعی که هستیم به وای قضیه خیلی بیشتر فکر می‌کنیم و اهمیت میدیم. یه موقعی بود که مثلا میگفتیم که پول نمیدونم امبیشن میخوایم چیزی گنده درست کنیم، ایمپکت بذاریم رو دنیا، از این حرفا، و شاید الان هنوزم اون چیزا رو بخوایم، ایرادی هم نداره. ولی یه جوری هم حالا یه بخشش اینه که سن آدم که میره بالاتر فکر می‌کنم این چرایی براش مهمتر میشه. یه بخش دیگه‌ش هم اتفاقی که به خاطر AI افتاده که حالا مثلا اگه کار کردن آپشنال بشه مثلا 20 سال دیگه چی؟ خب و تو مثلا چه می‌دونم کار لازم نباشه بکنی و همه چه می‌دونم یه اینکام بیسیک از دولت بگیرن یا هر چی، که like that's one of the scenarios دیگه، اتفاقی که ممکنه بیفته با AI. واقعا به کار مثلا انسانی اونقدر دیگه احتیاج شاید نداشته باشیم اگه همه کارا رو مثلا AI قرار انجام بده و کار آپشناله، مثل باغبونیه. مثلا تو دوست داری بری بیل بزنی برای اینکه مثلا برای سلامت روانت خوبه، یا مثلا احساس خلاقیت کنی، هپیت میکنه، فانه، از این حرفا، و کارم فکر میکنم اگه به اون سمت بره، خب obviously فکر میکنم یکی از تبعاتش اینه که پس برای چی داری کار میکنی؟ میدونی مثلا به خاطر پول همچنان یا نه مثلا به خاطر یه ایمپکتی که رو دنیا میخوای بذاری، مثلا جهت آینده رو میخوای عوض کنی. منم خیلی اینجوری این چند سال اخیر برام این مسائل مطرح شد و مثلا این شرکتی که چند ما رو خرید من توش بودم، خب من نسبتا حالا سینیور بودم، نمیدونم مثلا پکیجی که روش بودم و اینا شاید از سید راوند استارتاپ هم بزرگتر بود، میدونی جوری که مثلا من میتونستم اونجا بمونم و یه زندگی آسون داشته باشم از این حرفا. ولی بعد که میشینی با خودت فکر میکنی میبینی که نه آقا واقعا مثلا این خوب پوله که همیشه هست، یعنی تو احتمالاً گشنه قرار نیست بمونی، احتمالاً سقف بالا سرت از دست نخواهی داد، ولی حالا چه میدونم به جای اینکه مثلا 3 تا ماشین داشته باشی حالا یه ماشین داری، به جای اینکه 7 تا ویلا داشته باشی یه دونه داری، نمیدونم از این چیزای مدل دیگه. و میگم منم توی همچین پروسه‌ای هستم که آقا مثلا داره 40 سالت میشه، چرا داری کاری که میکنی و انجام میدی؟ و آره من پارسا فکر میکنم الان توی این موقعیتی که الان هستیم، یعنی درسته که خیلی بک‌گراندامون و کارهایی که کردیم و اینا متفاوته، ولی عملاً یه جورایی هم از نظر اینی که توی این بازه زمانی تو دنیا کجاییم خیلی نسبتاً
تجربیاتمون مشابه بوده، میدونی، یعنی هم رفتیم اون کاری که می‌خواستیم بکنیم و هم دلیلی که کاری که می‌خواستیم بکنیم و هم الان به این مرحله رسیدیم که دیگه اون به اصطلاح به هر حال موقعی که من اومدم کانادا، چه اولین بار چه این دفعه، باید حقوق می‌داشتی، باید سریع پول در می‌آوردی، باید اجاره میدادی، همه کارا خیلی شتاب زده بوده، حتی بهترین انتخابت هم شتاب زده بوده، میدونی، به هر حال باید سریع، نمیتونی بیکار بشینی، سریع باید یه کاری شروع می‌کردی، سریع باید با هر کسی که میتونستی تیم اپ می‌کردی، سریع باید، یعنی هر جوری که شده، به هر بهونه و به هر دلیلی که شده باید هر کاری می‌کردی که بشه، میدونی. و الان یکم رسیدی به اون مرحله که حداقل اینجوری که هنوزم کف خوابم، ولی نه در اون حد، یعنی اینجوریام که یه دو سه تا نه میتونم بگم نه این کارو نمیکنم نه اون کارو نمیکنم، اصلا هم یکم وایسادم مثلا فکر کنم، مثلا من برای اولین بار یکم تایم دارم فکر کنم. من اولین بارم اینجوری که آقا صبح خواب پا میشی نمیخواد حتما لاگین کنی سر کار باشی، میدونی، میتونی چیل کنی. آره. الان تو اون مرحله ام مثلا من، و حالا مسلما اینطور نخواهد ماند. خب این مدتی که دنیای کریپتو تو ایران جدی‌تر دنبال میشه، احتمالاً اسم والکس رو زیاد شنیدی. یه پلتفرم ایرانیه که تونسته تو این فضا جدی ظاهر بشه و تمرکزش روی ساخت یه محیط امن و حرفه‌ای برای معامله رمزارزاست. به مرور هم تونسته جای خودش رو تو اکوسیستم کریپتو ایران تثبیت کنه. والکس یه تیم داره از متخصصای فنی، طراحا و آدمای خلاقی که روی تجربه کاربر و توسعه محصول تمرکز دارن. الان دارن تیمشون رو گسترش میدن. از برنامه‌نویسا و توسعه دهنده‌های متخصص در حوزه بلاکچین گرفته تا توی حوزه‌های مثل توسعه، طراحی و مارکتینگ. اگه فکر می‌کنی می‌تونی توی همچین تیمی تأثیر بذاری، رزومت رو بفرست به hr@volex.net. ولی میخوام بگم که به نظرم از این زاویه یه مقداری جفتمون داریم با سوالای مشابهی آره دست و 100%. پنجه نرم میکنیم. واسه همین بود که برام جذاب بود باید کچاپ بکنم. میدونی جفتمونم داریم یه کار رو احساس میکنم داریم یه مسیر رو داریم میریم. تو شروع کردی یه مقدار رو پروژه‌ات کار کردن، تو هم میخوای زمان تو واسه خودت برداری، روی علاقه‌مندیات کار کنی. حالا اینجوری که خب حالا که دارم این کارو میکنم چطوری میتونم یکم بهش استراکچر بدم که میشد همون اینویشن فکتوری که الان زدی که دوست دارم راجعش بیشتر صحبت کنیم. برای منم همینطوری، منم اینجوری که خب کاری که میخوام بکنم و چجوری میتونم بهش یه معنا بدم. براش پرنت کمپانی درست کردم مثل دد پیکسل و مثلا راوند تیبل هم شاید یک بای پروداکتی از دد پیکسل، میدونی، یعنی یک دیگه خودتو نمیخوای با یه پروژه دیفاین کنی، یه پرنتی پیدا کردی میگه حالا راوند تیبل یکیش این شد نشد، این شد نشد، اون شد نشد، میدونی روی پروژه مختلف داری کار میکنی و ونچر استودیوی خودتو داری و شاید واقعا هم این کاری بوده که همون اوایل هم دوست داشتی بکنی، ولی الان به واسطه AI و اینکه تو هر پروژه رو ببین، ما زمان گذشته برای هر ایده باید زندگیمون رو ددیکیت می‌کردیم و هر کاری که کردیم مینیمم 5 سال تا 10 سال طول می‌کشیده. یعنی ما به هر ایده‌ای که مثلا من یه ریحون زدم یه 5 سال، یه بترمود الان یه 7 سال، تموم شد دیگه. 20 سال شما الان فقط 2 تا پروژه انجام دادین، می‌دونی؟ و زمان خیلی زیادی بود برای اینکه بخوای فقط یه محکی بزنی، یه تستی بگیری ببینی اصلا دوست داری، چون یه زمانی هست تو 1 2 3 ساله پایش هستی، 10 سال شاید پایش نبودی. ما هم که مثلا فاز مارک زاکر بگی برو فیسبوک بزن که بعد این دنیا رو بهتر کنه که رو همون بازی به چرخی که نبوده. بنابراین یه مقداری الان به نظر من از این زاویه جذابه که هر کاری بخوای میتونی یکم سریعتر و تنوتر و بدون اون همه ریسورس و نیاز بکنی و فکر کنم جفتمونم با همین ایده رفتیم تو اینویشن فکتوری، اینطوری که آقا تایم ساختن و تایم فکر کردن و تایم تست و مارکت کردن انقدی کم شده که الان میتونیم خیلی سریع این کارو انجام بدیم. یه پلی بوکی اگه داشته باشی، این تجربیات گذشته رو اگه بیاری بالا که چجوری سریع لانچ کنم، چجوری سریع بسازم، چجوری سریع ایده اولیه رو وارد مارکت کنم، براش اولین فیدبک ها رو بگیرم، تازه ببینم میخوام روی این دبل داون کنم و ادامه بدم و وقت بیشتری بذارم یا نه. یعنی پلی بوک این که تست سریع بکنم از ماها به ساعتها، به روز هم نه، به ساعتها کشیده شده. میدونی پارسا، من الان واقعا همزمان دارم بازی میسازم، دارم یه چند تا پروژه اینترنال دارم میسازم و چقدر که از این سافت‌ورهای ساسمو کنسل کردم چون این چیزشو ساختم، برای خودم ورژن لوکال خودم رو ساختم. آره. حالا خیلی دوست دارم تو یه مقداری از این کاری که تو الان داری میکنی به من بگی و یکم هم دوست دارم پارسا بیا بریم راجع به چیزت هم صحبت بکنیم. ببین به هر حال تجربه خریداری شدن، اکوزیشن، کمپانی تو به یه جایی رسوندن خیلی جذابه و من و تو شاید راجع به این خیلی هنوز کچاپ با هم نکردیم
دوست دارم یه مقداری اصلا به من بگی ایلین چی شد، چی کار داشتی میکردی، به کجا رسیدی، اکوزیشن چطوری اتفاق افتاد. این خیلی مسیر جذاب و جالبیه و برای ماهایی که توی ایران شاید بچه‌ها عملاً تجربه M&A و اینا رو کمتر داشتن یا نداشتیم مثلا ماها، ولی من خودم ریحونم M&A شد دیگه، رفتیم مرج شدیم با یه کمپانی دیگه. این تجربه خیلی تجربه جذاب و جالبیه. یه مقداری دوست داریم مگه میتونی یکم آپدیت ها از اونجا برامون ببر جلو که چی شد، به کجا رسیدی، کی شد اصلا. آخرم نگفتی عددا رو بده، چند بار پرسیدم گفتم چقدر خریدنت، گفتی اونقدر خریدن که شل کنم، ولی عددی به ما ندادی. دیگه واقعیت رو گفتم دیگه، چیکار کنم، اسکرین شات حساب بانکی میگم نمیتونم بدم. ببین آره حتما. ببین ایلین خب نقطه شروعش که همونجوری که صحبت کردیم این بود که آقا تو چجوری میتونی از توی یه متن یه سری اطلاعات ساختار یافته در بیاری که مثلا چه شرکتایی توشن، چه نمیدونم چی گفته شده راجع به اون شرکت‌ها، موضوع این متن چیه، مثلا ورزش، تکنولوژی، هر چی. و این یه چیز بود دیگه، اصطلاحاً یه سولوشن بود در جستجوی یه پرابلم که ما یه چیز درست کردیم که به نظر باحال بود، یه کاری رو انجام میداد ولی هنوز پیدا نکردیم که اینو کجا دقیقاً اپلایش کنیم. و هی مثلا شاید بگم 4-5 سال اول این پروسه آزمون و خطا بود که ما بریم تستش کنیم روی اینداستری‌های مختلف، یوز کیس‌های مختلف، ببینیم که کجا جواب میگیریم. و تدریجاً خیلی کانورج کرد به سمت اینکه ما هر نوع متنی رو نریم تحلیل کنیم، تمرکزمون بزنیم رو خبر. چون خب خبر یه چیزی که داره اینه که چیز دیگه، یه تعداد هر روز چون خبر داره در میاد یه مقدار نامتناهی دیتا هست که باید تحلیل بشه و خیلی هم احتیاج دارن که بدونن تو اخبار چه چیزایی منشن میشه و چه اتفاقاتی افتاده تو دنیا. چون خب یا ایندیکیتور یا مثلا نشون دهنده ریسک معمولا، یا نشون دهنده اپورتونتی، یعنی یا فرصت میتونی از توش در بیاری، یا مثلا یه اتفاق بدی که ممکنه برات بیفته رو میتونی بهش بهتر آگاه بشی. خلاصه ما رفتیم سمت تحلیل خبر، یعنی خودمون از مثلا 100,000 تا سورس میگرفتیم، خبرها رو جمع آوری میکردیم که اونم حالا بدبختی ها، گرفتاری ها، اونش هم بماند، یه کپی رایت و نمیدونم لاسوتی که برام پیش اومد و این حرفا رو هم خیلی راجعش نمیخوام حرف بزنم. ولی کدوم لاسوت؟ یکی این شرکت‌های خیلی بزرگ خبری یه موقع ما رو می‌خواست سو کنه، خوشبختانه حل شد، ولی به خاطر همین اگریگیت کردن اخبار و نمیگم لایسنس کردن کانتنت، خیلی الان هم می‌بینیم مثلا اوپن ای آی اینا با نیویورک تایمز چالش خیلی بزرگی داشتن دیگه، رو دیتاشون ترین کردن. بیسیکلی پابلیشرهای خبر چون رونیوشون هی افتاده پایین، اینا مثلا تعداد چه می‌دونم چاپی، مثلا مجله چاپی یا روزنامه چاپی، اگه مقایسه کنیم مثلا توی 20 سال اخیر ترندش رو ببینی به شدت افتاده دیگه و بخش خیلی زیادی از رونیوشون از دست دادن و حالا دیجیتال قرار بود یه سری اینا رو جایگزین کنه، یعنی آنلاین با تبلیغ و این حرفا، مثلا بری رو سایت چه می‌دونم نیویورک تایمز یا بی بی سی یا هر چی. ولی آنلاین هم خب پلتفرم مثل گوگل و اینا حتی قبل از ای آی اومدن اینو خورد قدم به قدم چی میگم بلعیدن این شرکت‌های خبرگزاری که ما مثلا یه اینستنت پریویو اضافه کرد گوگل من 10 سال پیش اینا که مثلا تو اگه خبر سرچ می‌کردی دیگه لازم نبود بری رو سایت خبرگزاری، هم یه پریویو از سرچ گوگلت میتونستی بگیری از خبره و کارت رو مینداخت دیگه. الانم که با چت جی پی تی و این حرفا خیلی باز فکر می‌کنم ویزیتورای ترافیکی که به سایت خبری میره کمتر هم شده، احتمالاً خیلی‌ها غیر مستقیم دارن اخبارشون رو کانسوم میکنن و حالا به خاطر اینکه ال ال میتونن ریرایت کنن خبر رو، خیلی اتفاقاً کپی رایت مثلا چی میگن سو کردن شرکتایی که از کانتنت دارن استفاده میکنن سخت‌تر شده. آره چون مثلا یارو ریرایت میکنه خبر رو به اسم خودش پابلش میکنه دیگه، تو چجوری میخوای ثابت کنی این بر مبنای خبرتون نوشته شده؟ حالا anyway خلاصه تو این کامپلکسیتی اینم ما بودیم این وسطا که حالا اخبار رو از چه سورسی بگیریم، لایسنسینگش چیه، کپی رایتش داریم یا نه، چقدر پول بهشون بدیم، این حرفا. اینش بزنیم کنار. خلاصه این پروسه 10 ساله‌ای که ما ایلین داشتیم میساختیم، اولش با اون NLP و اینا شروع شد، آخرش با تحلیل خبر برای شرکت‌های فاینانشال. یعنی مثلا تو اگه بانک بودی وام داده بودی به مثلا 1000 تا مشتری مثلا بیزنسی و می‌خواستی ببینی اگه یه دونه از این مشتری‌ها مثلا اوضاعش خیته، تو اخبار اومده که مثلا این چه می‌دونم
پول کارمنداشو نداشته بده، بعد کارمنداش سوش کردن، اینو سریع تو مثلا دیتک کنی و مثلا بری اونجا بگی آقا پول من کو، میدونی چون وقتی مثلا شرکت میره تو لیکویدیشن و ورشکسته میشه چیز دیگه، مثلا ممکنه یه مقداری اسید هنوز داشته باشه ولی هر کی زودتر بره مثلا پولشو زنده کنه برده، چون ممکنه به اندازه اینکه همه بدهیاشو بده پول نداشته باشه دیگه. خلاصه این یوز کیس ها اینطوری داشت، خیلی حالا پیرامون کردیت ریسک اصطلاحاً بهش میگن، ریسکی که پیرامون کردیت هست یعنی پول قرض کردن، و رپیوتیشنال ریسک های رپیوتیشنال که مثلا برند یه بانک ممکنه رو خراب کنه. مثلا چرا؟ چون که یکی از مشتریاشون مثلا در اومد که سهامدار مثلا اصلیش اون سورس قضیه مثلا پوتین بوده، چون شرکت سانکشن شده بوده، ولی مثلا یه بانک گنده داشته با اینا کار میکرده بهشون سرویس میداده. خلاصه این ریسک رپیوتیشنالشون هم باید منیج کنن، هر چی زودتر خبردار بشن تیمای پی آرشون و این حرفا بهتر میتونن اینو جلوشو بگیرن و یه کارش بکنن. خلاصه ما از اونجا شروع کردیم به اینجا رسیدیم. مشتریات دیگه همه بزرگ، بانک‌های مثل ویلز فارگو، نمیدونم شرکت مثل دیلویت، آی بی ام، مایکروسافت، اینا همه مشتریمون بودن تو ایلین و یه چند میلیون هم ARR رونیو داشتیم. خیلی لایسنس بیس بود دیگه، میومدن مشتریمون یه لایسنس معمولا سالیانه اما می‌خریدن که این فید دیتای اخبار آنالیز شده رو از ما بخرن و آره. و حالا خلاصه این تا اینجا بماند. این مثلا هولوش 2022 بود. اواخر 2022 ما شروع کردیم با شرکتی صحبت کردن به اسم کوانتکسا که شرکت لندنی UK بیسته و اینا کارشون چیه؟ یونیکورن، الان والیوشنش تقریبا $3 بیلیون، یه 300-400 میلیون هم فکر کنم ریس کردن. شرکت خیلی قویه. 100 اونا میلیون شما رو پیدا کردن، شما اونو پیدا کردین؟ اونا ما رو پیدا کردن، اینیشال کانتکتش اونا ما رو پیدا کردن و حالا اتفاقا کسی که کورپوریت دیولپمنت بود تو کوانتکسا که یعنی در واقع شرکت ما رو خرید، اون کسی که M&A رو منیج میکرد برای کوانتکسا که الان هر دومون از کوانتکسا اومدیم بیرون، ولی پیمان یکی از همکارای جدیدم هم شده و ادوایزرم توی 2075 که با هم کار میکنیم حالا ساید کورپوریت فایننس و مارکت اینتلیجنس و این حرفا. ولی آره خلاصه اونا ما رو پیدا کردن و خب ما تو طول 10 سال 12 سالی که ایلین داشتیم خیلی ما رو اپروچ کردن. مثلا 16 2017 یه بومی، اولین بوم دیپ لرنینگ اون موقع بود تقریبا تو NLP و یهو مثلا اومد رادار شرکت‌های بزرگ و بهت بگم مثلا تو یک سال شاید 5 تا 6 تا آفر اکوزیشن دریافت کردم از شرکت‌های معروف، مثلا از اطلسیان بود، زندسک بود، نمیدونم آمازون بود، اپل بود. همه اینا یهو به این فکر افتادن که ما باید تالنت و تکنولوژی NLP اکوایر کنیم که اون موقع نمیدونم یادت یا نه، ولی مثلا یه سری تولای مثل Wits.ai و اینا اومد که چت بات های بیسیک بود یا اینتنت پردیکشن بیسیک انجام میداد. خلاص موج اول NLP مثلا 6-7 سال قبل از چت جی پی تی و اینا که خیلی بزرگ شد اون موقع بود. ولی انیوی خلاصه اونا رو همه ترن داون کردیم چون همیشه فهم کردیم مثلا هنوز جای رشد داره و میتونیم والیوشنمون رو بیشتر کنیم از این حرفا که تا یه حدی هم تونستیم، ولی اونجوری که فکر می‌کنیم مثلا چه می‌دونم بعد 10 سال بعد مثلا n برابر بعد 5 سال بشه، اونقدر مثلا رشدمون عجیب غریب نبود نسبت به اون موقع و که حالا دلیل اصلیش فکر می‌کنم کووید بود. ولی حالا انیوی برگردیم به تجربه اکوزیشن که پرسیدی ازم. ببین چیز دیگه تجربه جالبیه چون ما اولا که VC بکس بودیم، یعنی ما مثلا 12 میلیون دلار ریس کرده بودیم از VC های مختلف و خب این VC ها تو بورد اون بودن. خودت هم میدونم تجربهشو داشتی تو شرکت های مختلفی که بودی، بتر مود، و خب VC ها هم شیرهولدرتن، رو بوردت هم هستن و بعد چیز باشه دیگه، بعد آن بورد باشین با هم همتون یه تصمیم بگیرین. خیلی چی میگن اجماع مهمه توش که همتون توافق کنین که این قیمت خوبیه و بفروشیم. یعنی دیگه شخص تو نیستی که به عنوان فاوندر تصمیم میگیری، بلکه بورد به عنوان یه گروه که چی میگن در واقع اینترست های شیرهولدرها رو رپرزنت میکنه تصمیم میگیره که آقا ما بفروشیم یا نفروشیم. ولی در مجموع خلاصه همه پروز اند کانز رو ارزیابی کردیم، تصمیم گرفتیم بفروشیم. ولی خب استیک هولدرها زیادن، یعنی بورد تو، شیرهولدرهای تو ان، بورد اون شرکتی که تو میخواد بخره و شیرهولدرهای اونان. و بعد یه گالن فاکتور دیگه هم هست مثل چی؟ مثلا کالچر فیت. خب یعنی دو تا شرکت کالچرشون چقدر شبیه؟ آیا مثلا یه طرف تیشرتی و هودی ان، یه طرف کت شلواری ان، یا مثلا نه هر دو طرف یه میکسی از این دو تا ان که حالا تو کیس ما احتمالاً یه همچین حالتی بود. یا مثلا تک استکتون چیه؟ خب مثلا حالا الان که به خاطر ای آی احتمالاً با این داستان خیلی عوض شده باشه دیگه، لنگویج کدی که توش مثلا اسکالا یا اون جاوا یا مثلا گو هنوزم مهمه 100%، ولی خیلی فکر می‌کنم اهمیتش کمتر شده چون خیلی مثلا میان با ای آی ریرایت میکنن کد بیسشون از یه زبون به زبون دیگه حتی. و ولی حالا انیوی مثلا تک استکتون چقدر شبیه به همه نمیدونم.
خلاصه خیلی ستاره هست که باید اینا الاین شه، یعنی یه 10-20 واقعا چیزی که باید اینا خط شه تا یه اکوزیشن اتفاق بیفته. واقعا چیز خیلی چی میگن قابل پیش بینی نیست، ولی تجربه جالبی بود و یه 6 ماهی تقریبا طول کشید end to end. و خب خیلی دیگه بحث میره سراغ این که وقتی که اون گیت اول اینه که شیرهولدرها برده هپی باشن، خب اونایی که استیک هولدر اصلی ان. گیت دوم وقتی اینه که تیمام دیگه باید اینتگریت شن دیگه، چون تو مثلا تیمت و تکت و اینا رو همه رو میخوای ببری اینتگریت کنی با اون شرکتی که تو رو خریده و اینم کار آسونی نیست. خب خیلی کار زحمت بریه، خیلی پلنینگ میخواد، هر دو سمت باز باید با هم کار کنن. اچ آر تو باید با اچ آر اونا کار کنه که مثلا چه میدونم بسنجه که آقا این آدما مثلا بچه شرکتن چقدر مثلا لیفت سالری بهشون بدیم، چقدر بونس بهشون بدیم که مثلا همه اینسنتیوایز بشن بمونن، استراکچر مثلا چی میگن کامپنسیشنشون چجوری باشه. خلاصه داستان زیاد داشت دیگه، اینا رو همه رو باید فیگر اوت می‌کردیم، ولی در نهایت آوتکام خوبی بود و یعنی همه تیمون شیفت شدن به سمت کوانتکسا، منهای شاید 1-2 نفر، تقریبا 40 نفر بودیم اون موقع، همه شیفت شدن و کلی چیز یاد گرفتم تو این پروسه دیگه. بعدم خود منم حالا از یه شبه از سی او شدم Head of Product Innovation. خب و مثلا چه من 2 پله زیر سی او که خب اینم میگم ایگو نمیدونم این چیزام 100% توش هست. یعنی اولش یه ذره گیج گم بودم که آقا من مثلا 40 نفر زیرم بودن تو شرکت خودم و سی او بودم و خیلی خرم میرفته تو همه میتینگا بودم و از همه چی خبر داشتم. بعد یه شبه میشی مثلا یه آدمی که چم یه گوشه ارگانایزیشنی، حالا مثلا باید چم تعداد کمتری آدم سر کار داری، نمیدونم اگه میخوای آدم استخدام کنی بعد بری مثلا درخواست هد کانت بدی، باجت بگیری. این تغییره یه ذره برام اولش سخت بود و میگم ایگوم خیلی هپی نبود از این نظر. یه 6 ماهی حداقل طول کشید بعد از اینکه اکوزیشن انجام شد و خوشبختانه رئیس من توی شرکتی که ما رو خرید خیلی سینیور بود و مثلا چون مگه اینجا بود اختلاف سینیوریتیمون خیلی بیشتر بود. مثلا شرکت قبلیش تو ای وای بود و ارنست اند یانگ، احتمالاً بشناسی کانسالتنسی بزرگی مثل پی دبلیو سی و کی پی ام جی این حرفا، و تو ارنست اند یانگ مثلا 6000 نفر زیر دستش بودن قبل از اینکه مثلا بیاد تو شرکت ما. برای همین یه جوری بود که میدونید بنز کافی به من فضا داشتم که حس نکنم مثلا تهدید دارم میشم یا چیز این مدلی، و خیلی به من اتفاقا کمک کرد که رشد کنم. و آره دیگه میگم 2 سالی هم اونجا موندم، کلی چیز یاد گرفتم. یه سری آدم دیدم که امکان نداشت خودم در حالت عادی ببینم. نمیدونم برو آفیس نخست وزیر انگلیس، برو نمیدونم سی او او مثلا بزرگترین بانک‌های دنیا رو فیس تو فیس میت کن. چیزایی بود که میگم من خودم تو شرکت خودم اتفاق نمیافتاد. من خیلی زور میزدم، مثلا با یه وی پی میرفتم تو مثلا سیتی بانک مثلا میتینگ میگرفتم یا تو ویلز فارگو یا هر چی. ولی خب اینجا یه شبه مثلا چون اینا همه مشتریای شرکت بودن یه سری کانکشن خوب پیدا کردم، یه سری کانورسیشن های جالب داشتم و آره خلاصه تجربه خیلی جالبی بود. و این آره پروسه اند تو اندش رو خیلی ها نرفتن و خیلی ناشناخته تر فکر میکنم تا مثلا فاند ریزینگ رو خیلی الان انجام دادن، خیلی آگاه ترن. ولی من دوست دارم اتفاقا می‌خواستم باید اینم مطرح کنم، من یه موقعی خیلی دوست دارم، احساس میکنم وظیفه دارم که اینا رو بشینم جمع آوری کنم، شیر کنم یه جوری، حالا مدیومش چیه و اینا. یه بار فکر کنم با هم صحبت کردیم که مثلا شاید رو طبقه 16 بشه این کارو کرد. نمیدونم یه آفشوتی از طبقه 16 چیزی به من بدی شاید بتونم انگیزه بگیرم بشینم اینا رو دونه دونه مثلا ضبط کنم یا بنویسم یا نمیدونم. ولی من بهش فکر کردی که اصلا حالا از حالت کانورسیشنال مثلا یه ساید ادویکیشنال هم به اضافه کنی به طبقه 16 نمیدونم. بلند فکر کردم بهتم میگم چیکار باید بکنیم. یعنی واسه همین اصلا به نظرم یکم باید اول از همون حرفی که زدیم یکم باید ایگوامون رو بکشیم، یکم باید شروع کنیم کلاب کردن، میدونی. و من الان ببین نه شوخی میگم، اسم کتاب ایگو از دی انمی من خوندیش نه مال رایم هالیده. اوکی خب بگو. ولی ببین کاملا باهات اصلا یه جورایی هم شاید اون زمانی هم که من و تو توی ایلین از هم جدا شدیم یه همچین فازی هم بود دیگه به هر حال توی بازی زمانی. حالا جدا از مسائل تکنیکالیتیش که من پاسپورتمو نگرفته بودم، تو داشتی جات عوض میشد میخواستی بری یه جای دیگه و این داستانا، ولی خب من همون موقعم یادمه که مثلا من یادمه تو پاچوی رفتی توی میتینگی، من تو میتینگ نبودم و من اینجوری که چی شد داشت، بعد اینجوری که دلیل نداره تو توی میتینگ باشی و اینا مثلا. و خب حالا همه حرفا درسته ولی خب یواش یواش هم آدم اینجوریه که مثلا خب یعنی چی من خودم پس میرم این کارو میکنم. یعنی همیشه هممون اینو داشتیم،
میدونی. و من حتی این چالش و این بحثا تو آواتک هم من داشتم اون موقع. تو آواتکی که ایران که بودیم مثلا 8 تا استارتاپ مثلا ما توی سایکلیم و من اینجوریام که آقا ما 8 تا الان هممون تیم اپ بکنیم یه کمپانی مشی توش در میاد بجای که 8 تا کمپانی بریم بزنیم ولی خب سخته، میدونی، واقعا سخته. یا حتی تجربه‌ای که من تو این بتر مودم داشتم که مثلا وقتی من با سیاوش و با محسن تیم اپ کردیم یه حالت مثلا تیم رویایی بود، میدونی، سرمایه گذارم بک‌گراند رو هر کی رفت نگاه کرد اینجوری که همون اولم سری فاند ریز کردیم و خیلی مشتی و راحت و واقعا هم تیم رویایی بود. ولی نکته‌ای که وجود داشت اینطوری بود که اینقدری که هر 3 نفر ادعای صاحب سبک بودن داشتن و هر کی یه روشی داشت و هر کی یه نمونه‌ای بلد بود که یه جوری کمپانی رام بکنه، واقعا یه آش شعله قلمکاری شده بود، میدونی. و حتی با اینکه همه باز به این مرحله و شور رسیده بودن که یه نفر باید سکان دستش باشه یا یه نفر باید حرف آخر رو بزنه، این از یه جور دیگه، یعنی از یه ور فهمیدیم که چجوری میتونیم با هم تعامل بکنیم و خوب باشیم، ولی از یه طرف دیگه هم واقعا اون نتیجه‌ای که می‌خواستیم رو نداشت دیگه. یعنی از یه طرف دیگه تیغای هر کدوممون که نکته هامون بود، یعنی مثلا من نکتم تیغ زیاد داشتنه، تیغامو صاف کردن، میدونی، یعنی به خاطر اینکه بخوام مثلا آدم منطقی باشم و صبور شدم و اینا، اون چیزای اجای منو گرفتن و من سهیل بدون اجاش سهیل نبود دیگه، میدونی. واقعا میفهم. و من اصلا یکی از اتفاقاتی که الان برام افتاده اینطوریه که مثلا میگم الان خیلی برام جذابه، من اصلا به یکم من الان یکم یواش کردم اینطوریه که آقا من اصلا کوفاندر نمیخوام، میدونی. مثلا واقعا اینجوریه که آقا من همین الان شروع کردم یه پروژه، مثلا شروع کردم چند تا پروژه اینور کردم با چند نفر تیم اپ کردم، واقعا دیدم کوفاندر نمیخوام. یعنی اصلا یه مقداری کوفاندرام یه جوری، ببین یه زمانی آخه مثلا 2 نفر تشنه میافتادن رو بازی، الان کوفاندر اینجوری شده که از یه ایمپلوی کمتر کار میکنه تو سرش هم نمیتونی بزنی. یعنی یکم اینجوری شده. و حالا اینو شوخی کردم ولی منظورم رسیده شد، یعنی منظورم اینه که نتیجه‌ای که داری میگیری اون نتیجه بهتر این بود که خودت این چارج بودی. ولی از یه طرف به نظرم شاید باید با آدم درست هم تیم اپ بکنیم، میدونی، چون موتیوامون فرق می‌کنه. بنابراین من به نظرم اتفاقا الان خیلی فضای خوبیه. من به نظرم کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که برای ما این فرمت پادکست میتونیم یه حالت کاندنس ترش رو درست بکنیم که حالت ادویکیشنال و مستر کلاس باشه. من اتفاقا بهش فکر می‌کردم که آقا من تکامل و اِوولوشن طبقه 16 چطوری میتونه باشه. این فرمت این پادکست رو که خواهیم داشت، میدونی، چون این کچاپ منه، اصلا این من کاری ندارم مردم گوش میکنن نه، من الان میخوام کچاپ بکنم با دوستان. به نظرم محیط خیلی ریچتری رو درست میکنی که من و تو اگه میخواستیم الان با هم صحبت کنیم شاید تلفونی 10 دقیقه با هم صحبت کردیم خداحافظی کرده بودیم، ولی تو این محیط میتونیم 1-2 ساعتی با هم وقت بگذرونیم و یکم حرف جدی‌تر مجبوریم بزنیم، اصلا میدونی خیلی یاوه نمیتونی بگی، محترم باشیم. آره مثلا یه مقداری بهش استراکچر میده، باز برای من یکم جذاب‌تره. و از یه طرف دیگه به نظرم میتونیم یه مستر کلاسی هم درست، حالا مستر کلاس نه ولی یه حالت یه فرمت کاندنسر که بتونیم اینا رو صحبتش بکنیم، شروعش بکنیم، شاید یه سرویس سابسکریپشنی که حتی بتونیم کامیونیتیمون هم درست کنیم، کامیونیتی بچهای تک، کامیونیتی کسی که علاقه دارن، و بعد شروع کنیم استودیوهای خودمون رو داشتن مثل هالیوود، مثل همون حرفی که زدی تو وکیلا چجوری با هم کار میکنن و اینا. آره اونطوری بتونیم از این ور لید بگیریم، بچه‌ها رو بگیریم، کامیونیتی رو بسازیم، داد و هوارمون و صدامون زیاد باشه که آقا با این فرمت رو داریم، یه مگنت و یه آهنربا، یه لید مگنتی هست برامون این داستان کورسا. بچه‌ها که میان تو کورسامون حالا میتونیم با همدیگه شروع کنیم کار کردن و پاس دادن و رو تیم‌های مختلف با هم دیگه کار کردن. واسه همین آره من به نظرم یه مقداری مثلا من طبقه 16 و دد پیکسل رو دارم میبرم به سمت ادویکیشن. ببین اگه نگاهم بکنی تقریبا همینه، یعنی تو الکس هرمزی رو ببینی همین جوریه، اونایی که واقعا کار درستن تو بازیان ها، نه که فقط میدیا پرسنن، میدونی، مثلا الکس هرمزی با اکوزیشن دات کامش همچین حالتی داره، میدونی، یا مثلا این دایری اف سی او استیون برلت، میدونی اونم همین طوریه مثلا، میدونی به هر حال تو نیاز ببین من میدونی چیو میبینم قضیه رو، من یه فلای ویل میدیا کامیونیتی ونچر بیلدینگ، من یه دایره میبینم که یا یه مثلث میبینم ولی دایره است در حقیقت
که این 3 تا کامپوننت رو داره و این کامپوننت ها همدیگه رو فید میکنن. میدونی میدیا کامیونیتی ونچر بیلدینگ، میدیا کامیونیتی ونچر بیلدینگ. و ببین تجربه جالب و باحالی هم هست دیگه. تو فرض کن مثلا من راوند تیبل و یکی از این ریلایی که راجع به راوند تیبل شام صحبت می‌کردم وایرال شد، 1 میلیون ویو خورد. صبح ما خواب پاشیدیم دیدیم 60,000 نفر ساین اپ کردن رو راوند تیبل. میدونی و بعد ولی خب ببین سرعت ساخت دیستریبیوشن کامیونیتی اینو بهت میده. میدونی یعنی مثلا من قبلا اگه می‌خواستم این کار کنم توی کمپانی 2 ساله بود، همین به همین مرحله رسیدن. 1 سال بساز، 1 سال مارکت کن، گوگل ادز هزینه کن، ولی الان داری یاد میگیری که چجوری میشه این بازیه رو فلای ویلش رو درست کرد. و من احساس میکنم ما بچه‌ها رو با ایده ها و آیده‌های مختلفمون میتونیم بیاریم تو نتورک، هم از این هم از این منتورایی که خودمون هستیم و با بقیه در ارتباطی میتونیم استفاده کنیم. کسی هم مثلا فاز بالا پایین بودن نداره، این از این بیشتر بلده، این از این بیشتر بلده. همین نتورک منتوره رو داری، هم پلی بوک ساختنه رو داریم، همین که میدیا رو در اختیار میذاریم، فاوندر رو میاریم باهاش صحبت میکنیم، پروفایلش میکنیم، با آیدیاش متوجه میشیم، همینجا با هم آیدیا رو پخت و پز میکنیم. خلاصه یه جای باحال برای یه لایف استایل و یه زندگی باحال و یه فرمت باحال برای خودمون درست میکنیم و میسازیم و میبریم جلو دیگه و سعی میکنیم که بتونیم از یه جاهای سیف‌تر هم رونیوشو در بیاریم. آره 100%. ببین چند تا چیز. یکی اولا که راجع اون داستان چی من اون کاری که کردم واقعا کول نبود. سر اون میتینگ با اینوسترها بود، فکر می‌کنم یکی از میتینگ‌های اولمونم بود. اونم فکر می‌کنم از روی چیز بود دیگه، از روی بچگی و اینا بود و این چی میگن احساس می‌کردم چانس مثلا outcome successful داشتن و احتمالاً شاید بیشتر باشه من مثلا برم سولا که بعداً هم فکر می‌کنم با همین خورجی صحبت کردیم، ولی من واقعا فکر می‌کنم تصمیم اشتباهی بود اون موقع و این نمیدونم یه ذرم مدلی که شاید مثلا کالچر ایرانی هم یه خورده اینو بیشتر داره، این چیزی که میگیر راجع به ایگو رو که خیلی از بچگی مثلا تیم ورک و تیم پلیر بودن و اینا رو به ما خیلی خوب یاد نمیدن و حتی یه چیز مثل کنکور مثلا کاملا یه بازی زیرو سامه، یعنی برای اینکه من ببرم تو باید ببازی، میدونید 2 نفر نمیتونن یه رود برا داشته باشن و این فکر کنم خیلی ما رو این چیز کرده، هی رینفورس کرده، هی کلا یه خورده ایگویستیک شدیم، خیلی تیم پلیرهای خوبی نیستیم و هر چقدر سنش میره بالاتر به این بیشتر آگاه میشه که چقدر مثلا ضعف داشته تو این نقطه ولی به قول تو به نظرم ایگو هم حالا صرفا چیز بدی نیست. ایگو به نظرم یه ابزاره دیگه، تو مثلا یه جایی باید بتونی استفاده کنی ازش که نه جایی که به قول تو اون تیغای سهیله اگه مثلا استفاده نکنی از ایگوت بگی آقا اینجوری بعد کار انجام بدیم، این حرفی که من میگم درسته، دیگه سهیل نیستی. خب ولی از اونورم باید بدونی که کی مثلا یه روز تیغه رو غلاف کنی یا روی تصمیم بگی که آقا من این تیغمو غلاف میکنم چون که میخوام تیم پلیر باشم و تیم ورک انجام بدم. ولی بازم میگم منم سولوشنش پیدا نکردم، نمیخوام بگم این فرمولش اینه، منم همین مشکل رو دارم واقعا، یعنی یه پاندولی که از این ور به اون ور میره. حالا البته تجربه برعکسش بگم، منم الین بودم دیگه به اون، یعنی سولو فاوندر بودم، اونم سخته آخه، میدونی اونم سختی خودش داره. مثلا توی مسیر 10 ساله رو میخوای بری خیلی راحت تره که مثلا 2 نفر باشین 3 نفر باشین و میبینم تو شرکتایی که مثلا کوفاندرشون بیشتر بودن از این نظر که بار روانیشون رو بتونن شیر کنن، مشکلاتی که دارن. تو فرض کن تو یه نفری 40 تا امپلوی، خب و حالا خیلی دمشون گرم امپلوی هم مثلا خیلی ساپورتیو ان، تو میتونی باشون حرف بزنی، ولی یه سری چیزا هست که تو واقعا فقط با کوفاندرات میتونی شیر کنی، نه با اینوسترات میتونی شیر کنی، چون اینسنتیواتون کامل الاین نیست دیگه. اون مثلا تو یه نقطه ضعفی نشون بدی، شاید یارو به این فکر می‌کنی که آقا نکنیم مثلا الان بره تو فکر این بیفته که یه سی او جدید بیاریم یا مثلا اینو پوشش کنیم یا یه کاریش بکنیم. خلاصه اون به نگران اینوستمنتشه، نه نگران شخص تو الزامن و نمیتونی با امپلویات بازم همین داستان اینسنتیواتون کاملا الاین نیست، تو پس نمیتونی بری مثلا خیلی اوپن هم زیادی باشی که بیا آقا مثلا مشکل الان اینطوریه ما بچه‌ها حقوق نداشت نمیدونم پول نداشته باشیم حقوق بچه‌ها رو بدیم این حرفا و این خلاصه یه ذره تنهایی این آیسولیتد میشه دیگه اگر کوفاندر نداشته باشی یا سولو فاوندر باشی. پروز اند کانز و این ضرب مسئله چیه؟ if you want to go fast go alone, if you want to go far go together or something like that. فکر می‌کنم there's a lot of truth in that. ولی حالا از این بگذریم، به نظرم کلا اینکه یه گروه آدم چجوری با هم تعامل کنن کار کنن خیلی مسئله پیچیده و سختیه و من حالا یه امثال خیلی زدم توی تاریخ خوندن و اینا. تاریخ مثلا رومو دارم میخونم مال 2000 سال پیش، لیترالی یه کتاب بود دیشب داشتم میخوندم
مثلا طرف واقعا 2000 سال پیش نوشته شده این کتابه و اومده بود انواع مختلف افلاطون البته هم چیزی داره، انواع مختلف سیستم‌های حکومتی رو با هم مقایسه کرده که آقا دموکراسی بهتره که مثلا همه یه رأی مساوی داشته باشن، یا نه مثلا پادشاهی بهتره که مثلا یه آدمی بیاد همه تصمیم‌ها رو بگیره، یا نه مثلا اریستوکراسی بهتره، یا مثلا چی میگن حکومت یه گروهی مثلا آدم چون ثروتمند از اون کشور به بقیه. و خیلی هم تحلیل کرده بود و اینا که همه اینا معمولا به یه سمت بدی میرن، چون پادشاه تایرنت میشه، زورگو میشه، اون نمیدونم دموکراسی تبدیل به مابرول میشه، چی میگن اون عقلانیتش رو از دست میده و اون آتوکراسی هم تبدیل به اولیگارکی میشه، یه سری اولیگارک از توش در میاد و کلا نتیجهش اینه که آقا ترکیب اینا از همه بهتره. مثلا تو یه المنتایی از هر کدوم اینا رو داشته باشی به جای اینکه یه دونه‌اش رو به صورت محض داشته باشی. ولی کلا میخوام بگم که بشر همیشه درگیر این بوده که آقا من مثلا میخوام 100 نفر با هم دیگه کار کنن به سمت یه هدفی، چجوری اینا رو تصمیم گیری رو چجوری انجام بدی، مثلا نیابتی باشه 10 نفر واسه 100 نفر تصمیم بگیرن، یه نفر واسه 99 نفر دیگه ایناشو خلاصه همیشه درگیرش بودیم. و وقتی میاد تو کیس استارتاپ احساس می‌کنم مدل‌های مثلا پارتنرشیپ تو استارتاپ‌ها خیلی تو تک استارتاپ‌ها حداقل خیلی ریجید مونده و اصلا تغییری نکرده. مثلا همیشه اینه که آقا تو چند تا کوفاندرین، سهام شرکت رو تقسیم بر حالا تعداد می‌کنین یا حالا مثلا یه خورده بالا پایین، بعد دیگه کامیت می‌کنین به اون استراکچر رو تا ابد هم همینه. حالا مثلا اینکه یه کوفاندری بیشتر ولی بیاره، بیشتر زحمت بکشه، کمتر زحمت بکشه، نمیدونم مریت بیس اونقدر دیگه نیست. بعد از یه مدتی خیلی راف مثلا ایکوالی دیوایدد شده اون اول و خیلی ریجیده، خیلی فلکسیبیلیتی نمیده که حالا مثلا خیلی داستان میشه دیگه. مثلا یه کوفاندر بخواد بره حالا کلی داستانه که آقا سهامم چی میشه، نمیدونم این چی میشه، اون چی میشه، یا از اون ور مثلا یه کوفاندر جدید میخوای آزمایشی بیاری تو ببینی آقا یه سال اصلا با هم بازیتون میشه یا نمیشه. خیلی این کارو سخت میکنه دیگه این داستان چیز. و فکر میکنم یه سری سیستمای گاورننس و مثلا ران کردن جدید شاید لازمه. و به قول تو آره، بحثی که دیشب من سوال داشتیم می‌کردیم بود که مثلا توی سری فیلدها مثلا لافرما، خب فرمای حقوقی، شرکت‌های حقوقی انقدر چیز نیستن، انقدر به هم دیگه متصل نیستن. آره انقدر گیر هم نیستن، یه ذره لوسلی الایندن، یعنی همشون برای یه شرکت دارن کار میکنن ولی تو به عنوان پارتنر وظیفه داری که تا جایی که میتونی رونی بیاری تو فیرم، منم به عنوان پارتنر وظیفه‌مه که تا جایی که میتونم رونی بیارم تو فیرم. با هم دیگه بحث میکنیم، نمیدونم نظر میدیم روی کیس های هم، توی کیس مشکل داری میای با من صحبت میکنی و وایس ورسا برعکسش. ولی اینجوری نیست که ما همه تصمیم‌ها رو باید با هم بگیریم و در نهایت ولی اینسنتیوامون هم الاینده، یعنی هر دومون می‌خوایم رونیو و پروفیت‌های شرکت لافرمون رو بیشتر کنیم. و فکر می‌کنم یه مقدار خلاقیت لازمه تو این کارهایی که الان من دارم می‌کنم و تو داری می‌کنی که یه مود استراکچرایی پیدا کنیم که اون آزادیه رو به هر کدوممون بده که ایندیپندنتلی بتونیم بریم یه سری کار انجام بدیم، مجبور نباشیم همه تصمیم‌ها رو دونه دونه با هم بگیریم، ولی در عین حال توی هر جهت هم حرکت کنیم. این نباشه که من یه سری اینترست دارم که کاملا با مالت متفاوته و اینسنتیوامون اصلا الاین نیست. این حرف خیلی درسته پارسا، یعنی منم واقعا اتفاقا خیلی جالبه که اینو داری میگی، چون منم واقعا به همین پی بردم و همین واقعا اذیتم همیشه کرده. این داستانی که تو داری میگی کوفاندر ترکیب بودنش که خب به قول معروف یه داستان داره و تنهایی با هم بودنه خیلی طولی نمیکشه که فاوندرت و اون دیلی که با هم کردی میره تو مخت. خیلی زودم این اتفاق میفته. یعنی تو بعد از 1-2-3 هفته کار کردن و اینکه هر کسی چقدر میاره تو بازی و اینکه از دید تو، چون مسلماً بخوای بریم با یارو صحبت کنی بگی آقا به نظر من انقدر میارم تو بازی، تو هم بگی من انقدر میارم تو بازی، هر کی از دید خودش خیلی داره میاره تو بازی، میدونی. ولی برای من مثلا من هر بار که پارتنر اپ کردم یه جای قضیه نمیخوند، میدونی. حالا تو میخوای بیای بگی آرگیو بکنی که بگی آقا مثلا من چقدر مثلا من توی مارکتینگ دستم بازتر بوده و چقدر من اونجا ارزش خلق کردم، چقدر دیزاین مهم بوده برای این. یکی بگه نه من بکندم مثلا اینجا، میدونی. یعنی همیشه خیلی زود نسبت به اون دیلی که کردی پشیمونی، میدونی. کم برام پیش اومده که خوشحال باشم میگم خدا رو شکر من اینقدرم دادم با این آدم، میدونی. خیلی اتفاق میفته و درسته که وستینگ داری ولی وستینگ دیگه در سهام کاری کمکی نمیکنه. حالا خیلی جالبم است، من احساس میکنم یه مقدار این داستان سهام و اینا که میره تو مخمون که حالا هیچ قرارم نیست ترجمه بشه به حالا به این زودی ها، که اگرم شد که خدا رو شکر،
ولی این بار روانیش تو مخه. مثلا شما فکر می‌کنم مثلا فیسبوک میاد راحت اینقدر سهام میده به این و اون، نمیدونم یه این علی پرتوی یه دونه پست گذاشته بود دیروز توی لینکدین که اون موقع که اینا میخواستن کمپانی بزنن چقدر فله‌ای به این 10% به این میدادن، میگفتن بیا آره اون یارو بادی بیلدره منیجر ساختمون 10% کمپانی دادم. و من اینجوریه که اصلا ما یه همچین مایندتی ما 2% میدیم خودمون پاره میکنیم، اصلا هم ذهنمون قابلیت نداره که اون 2% رو ترجمه کنه بگه داداش این که الان و اصلا وزنی نداره، اگه شدم که نوش جونش. ولی بار این که من به این 2% دادم داره تو مخمون اذیتمون میکرد. انگار هی به قول تو خودمون رو میذاریم توی لول مقایسه، یا اینکه هنوز که هنوزه، یعنی فکر کنم بیشتر از این که واقعا تو ذهن خودمون داریم ترجمهش میکنیم به اینکه این در آخر قراره به یه پولی تبدیل بشه و دارم آپتیمایز میکنم به پولا، ولی این نیست. انگار هممون انقدی پر از عقده و اینجوری که آقا یعنی تو متوجه نیستی من انقدر میارزم، یعنی تو حواست نیست من انقدر کار بارمه، یعنی تو فکر میکنی تو من بیشتر بارته، یعنی هی تبدیل میشه به این ترجمه ها که شاید واقعا کالچرال و فرهنگیه برامون. فکر می‌کنم یه بخش علی پردوی هم ایرانیه دیگه درسته. So I think there's some truth to that. و آره کاملا درسته. مثلا تو یه راه دیگه اینه که بیای ببینی که آدمای کشورهای مختلف بزرگترین گروهی که داره همکاری میکنه که تونستن تشکیل بدن چقدر سایزش. خب و مطمئنم اینو اگه بری مقایسه کنی آمارش در بیاری متوسطش و اوریج نه مینیممش و ماکسیممش و این حرفا، احتمالاً حدس اینه که تو گروه ایرانی خیلی پایین‌تره و مثلا شما شرکتی مثل اکسنچر مثلا میبینی 400,000 نفر نیرو داره، like getting all these people to work together and work at the same time، فکر کنم یه خوردش کالچرال، یه خوردش هم استراکچرال اینسنتیویه که درست میکنی دیگه. یعنی اونم فکر میکنم خیلی مهمه. تو همون آرتیکل هم نوشته بود که من آندرستیمیت کردم که تو 10% یه شرکت رو به یه کسی بدی کلا اون آدمه عوض میشه، یعنی انقدر براش مهم میشه که رفته و آپسکیل کرده و شده و هد اساری مثلا این چیز بود دیگه، مدیر ساختمون بود، اصلا تکنیکال نبوده. یا رو اولا مثلا بهش گفتن تو بیا اکسن من پورنو انتخاب کن تو تبلیغاتی که مشتریام گذاشتن، ولی تدریجا طرف رفته و شده و مثلا کل هد اپریشنز این داستان و اصلا عوض شده به خاطر اینکه 10% اینو داره. و لرنینگ این آرتیکل هم همین بود. برای همین عارفه میکنم این مشکل رو باید 100% روش بیشتر کار کرد و راه حل هم داره. من فکر میکنم حالا میتونیم راجع به جزئیاتش بیشتر صحبت کنیم، ولی فکر میکنم آره بشه از جای دیگه الهام گرفت و آره دیگه شرکتایی درست کرد که اسکیلبل باشن از نظر آدم. حرف جالبی زدی ها. مثلا من سهام و شیر مثلا تو ایران هم اینطوری شد دیگه، ما اومدیم فاز سهام دادن به بچه‌ها اینا رو گرفتیم. سهام هم نکتهش گلدن هندکافه و تو مثلا یه دستبند طلایی دادی به مردم که هم از کمپانیت نرن، هم این که احساس اونرشیپ داشته باشن این کمپانی پارتی از خودشونه و بیشتر کار کنن. عملاً وقتی تو 1-2% 10% به نفر میدی، اون حالا 10% زیاده ولی 5% به یک نفر میدی، اونرشیپ واقعا اتفاق نمیفته، لاتبازی یارو رو ولی برای تو میاره. میدونی یعنی خوبیاشو نداره ولی بعدیش بیشتر شد. درصدی که ما که آموزشامون از این سیلیکون ولی اینا بود اینجوری بود که تو سهام میدی که یارو خودشو پاره کنه، مشتی باشه، کار کنه، همه با هم باشیم، ولی برای ما اون اتفاق نیفتاد. آره میدونم چی میگی ولی آره به نظرم خیلی جا واسه نوآوری هست تو این مدل‌های هم دیسیژن میکینگ هم اینسنتیو الاین کردن بین کوفاندرها که شاید آره مثلا برای کامیونیتی ما، برای کامیونیتی ایرانی‌ها شاید بهتر کار میکنه. میدونی تا این مثلا مدل سیلیکون ولی که هممون سعی کردیم اداپتش کنیم و اونم 1000 تا درصد داره دیگه. بعد حالا اینوستورا میان وسط، اینوستورا نمیخوان تو هر چقدر خاصی به هر کی سهام بدی دیگه. وقتی که وی سی میاد اونم میخواد که مطمئن بشه تو مثلا نهایتا 10-15% مثلا به بقیه بدی. بعد حالا تو کشور غربی تکس میاد وسط، مطمئنا تجربهش داشتی وقتی شیر آپشن میخوای بدی، حالا تکسش هم باید بده طرف مثلا همون اول کار بده. خلاصه هی پیچیده‌تر میشه دیگه و ولی فکر می‌کنم جزء چیزای اساسی و لوازم اینه که تو بتونی یه استارتاپ اسکیلبل درست کنی، اینه که این اینسنتیو استراکچر رو بتونی فلکسیبل باشی، الاینش کنی. و فکر کنم یکی دلایلی هم که مثلا من تو الان داریم اینجوری کار می‌کنیم، هیچ کدوم نرفتیم مثلا روز اول دنبال وی سی شاید، اینه که تو این ونچر جدیدمون یه خورده بیشتر بتونیم فلکسیبیلیتی داشته باشیم. من خیلی برام مهمه که بتونم درست اینسنتیوایز کنم آدم‌ها رو بدون اینکه درگیر مثلا حالا ساختار وی سی بشم که چقدر میتونی به کی بدی و از این حرفا، و یه بلانک کنواسیه که خودت میتونی نقاشی کنی توش دیگه. ببین کاملا باهات موافقم و به نظرم اصلا وقتشه که
بیشترم با هم راجعش صحبت بکنیم. حالا حتی شده بعد پادکست هم یکم دوباره بیشتر گپ بزنیم، به خاطر اینکه منم الان هم نتورک خیلی خوبی ساختم تو این مدت، هم ایده‌های خیلی جذاب و جالبی دارم و هم اینکه کارهای خیلی باحالی میخوام بکنم و خیلی آدمام هستن که همه پایه‌ن با هم یه کاری بکنیم. ولی واقعا شاید پیدا کردن اون فرم، چون هر کم واسه خودش یلی آخه میخواد خودش اون کاره رو تنها بکنه. میدونی الان یه مقداری که تو بیای به من بگی 2075، من میام به تو میگم دد پیکسل، تو به اون بگی نمیدونم این اسم میخوام بیارم با کیوان دارم صحبت میکنم فعلا. ولی الان برای هر کسی همچین طوریه و اگه بتونیم این فرمت رو یه جوری درست کنیم که برای همه اینسنتیوایز باشه و اصلا این ایگو رو بدیم بریزیم بیرون. میدونی یعنی کلا برای من یکم بیشتر بحث برندینگه، یعنی مثلا این باحال‌تره اونه و مثلا من حتی حاضرم سهام‌ها رو یکی کنه آدم اون داستانا یا اصلا سهام‌ها رو بدیم بچه‌ای که میخوان توش بیان روش کار کنن رو پروژه بذار اصلا بشه. میدونی ما انقدر اینو برام مهمه که باعث نریم مثلا باعث نشدن میشه. درسته درسته. آره 75 چی آیدیا؟ ببین میخوای یه ذره راجع به حالا این کارا که هم دد پیکسل صحبت کنیم هم 2075 اگه موافق باشی. من میتونم یه خورده بیشتر راجع به 2075 بگم. ببین کل داستان همینی که میگی یه حالت اینویشن فکتوریه و به چند علت من اینو شروع کرد. اول بگم که چیکار میکنه. دو تا کار اصلی داره. یکیش ونچر بیلدینگه که راجعش صحبت کردیم که بیاد در واقع یه MVP بسازه پیرامون ایده‌ای که دوست داریم. حالا چند تا ایده است در آن واحد تا داریم اکسپلور میکنیم. سریع بیایم براشون MVP درست کنیم و این MVP ها رو تو مارکت تست کنیم. یعنی یه جایی میرسی با دیولپ کردن سافت که دیگه تنها راهت اینه که سافت رو بدی به مردم استفاده کنن، فیدبک بگیری. دیگه با ریسرچ و چت جی پی تی و اینا نمیتونی در بیاری که مثلا دیمند برای این داستان هست یا نه. و بعدش اونایی که ساکسسفول بودن رو بیشتر توش اینوست کنی و آدم بیشترش بذاری و حتی براش فاند ریز کنی، اسپین اوتش کنی بشه یه ونچر مجزا که فکر می‌کنم این خیلی شباهت داره احتمالاً با دد پیکسل. ولی یه ساید دیگه هم که 2075 کاور میکنه اینویشن از سرویس اصطلاحاً، اونم یه خورده از تجربه من توی کار کردن توی این شرکت‌های بزرگ در اومد که بعضیشون انقدر ساکسسفولن. یه کتابی هم هست به اسم اینویتورز دایلما، کتاب خیلی جالبیه که میگه که شرکت‌هایی که خیلی موفقن انقدر موفق میشن و انقدر حواسشون به کاستومراشون هست و انقدر حواسشون به فیچرهای الان پروداکتشونه که کاملا یادشون میره که مثلا ورژن 3 سال 4 سال 5 سال بعد خودشون هم باید اختراع کنن و روش کار کنن. و میگم من اینو واقعا خیلی از نزدیک لمس کردم تو این 2 سالی که توی شرکت بزرگتر بودم و با شرکت خیلی بزرگتر سر کار داشتم و این یه جورایی بشه یه بولتان، یه نیروی خارجی که به این شرکت‌های بزرگ کمک کنه که سریعتر اینویت کنن و یه پایپلاینی بهشون بدیم از MVP های مثلا چیزایی که حالا پیرامون محصولشونه که میتونه محصولشون رو بزرگتر کنه یا نه اصلا ورژن جدید محصولشون. مثلا بیایم ریماجین کنیم که آقا همین مشکلی که تو الان داری حل میکنی برای مشتریات، مثلا ورژن AI نیتیوش چه شکلیه، ورژن اون دنیای جانی آیوی که گفتی که ترسیم میکنه که چون یه دیوایس فیزیکال تو زندگیته خودتو زودتر از همه دیسراپ بکنی قبل از اینکه دیگه به دیسراپ بکنه. دقیقاً پوینتش اینه. و خب اینا هم خیلی با هم سینرژتیکن این دوتا ترک، یعنی ونچر درست کردن و اینویشن از سرویس. چون اینویشن از سرویس خب تو داری به عنوان پروداکت اینو میفروشی به مشتری و برای تو رونیو میاره، خب ریکارینگ رونیو میاره و خب ران کردن اینویشن لب پول میبره دیگه. خب مثلا تو مثالاش هم تو تاریخ ببینی اینویشن ها و لبای خیلی معروف مثلا بیل لبز دیگه، همه اولین چیزی که به ذهنشون میرسه زیراکس و بیل لبز دیگه. و اینا هم خب اکثرا پرنت کمپانیاشون به شدت پروفیتبل بودن. مثلا تو کیس بیل لبز خب AT&T بود شرکت پرنتش که به شدت مونوپولی داشت روی مثلا شبکه‌های تلکامونیکیشنز و این حرفا و یه مقداری از اون پروفیتر رو میتونست فانل کنه توی اینویشن لب. یا حتی مثلا گوگل روزهای اول خیلی حالت اینویشن لب تور داشته به علاوه یه سرچ انجینی که با ادورتایزمنتش داشته پول چاپ میکرده بیسیکلی و اون پولی که داشته چاپ میکرده فانل شده تو این اینویشن لبه، تبدیل شده به جیمیل، تبدیل شده به گوگل مپس، تبدیل شده به گوگل شیتس، از این حرفا. و خلاصه یه کش فلوی میخوای، تو نمیتونی فقط بگی من هی میرم دایم ریز میکنم واسه اینویشن لبم. و ایده من اینه که این کش فلو رو از اینویشن از سرویس در بیارم، ونچرام صرفا جهت گروث باشه. یعنی فقط پوینتش اینه که من تو هر کدوم این ونچرها که درست میکنم اسپین اوت میکنم یه اکویتی هولد کنم، حالا X% و مثل اکسلراتورها مثل وی سی ها، ولی شرکت دیگه برای ایندیپندنتلی کارشو انجام بده و حالا من خواستم بیشتر دابل داون کنم، بیشتر توش اینوست کنم به مرور زمان و یه همچین استراکچری. دوست دارم ایدیاتو. that's basically لولش جذابه، یعنی به جایی که یه استارتاپی باشه که تازه میخواد بره
تنهایی واسه خودش یه ایده پیدا کنه، ایده رو ثابت کنه، بره مارکت پیدا بکنه، تو تقریبا با بکر شروع میکنی. یعنی یه اینوستوری خود شرکته به عنوان یه کسی که هست، هم پول داره، هم مید استیج، هم مشتری داره. من راستشو بخوای اتفاقا پرسیدی چی کار داری میکنی، اصلا دد پیکسل از کجا به وجود اومد؟ میدونی همین طوری شد. خیلی جالبه اینو الان گفتی و برای منم یه ریویو شد که اصلا چرا من این کارا رو کردم. ببین من بتر مود ما خیلی سریع، ما مشتریای خیلی گنده آخه گرفتیم. خب مثلا الان وب فلو مشتریمونه، نمیدونم الان هاب اسپات رو داریم، آی بی ام رو داریم، مرسدس بنز رو داریم، نمیدونم خیلی کمپانی این تیپی. مثلا ما هم داریم انترپرایزی. بعد یه جایی دیگه، از یه جایی به بعد من مثلا باید بیاید نگاه کنید دیگه، کامپیوتر من و فایلای فیگما و میرر رو نمیدونم اینای من پر دیزاین‌های آینده است. مثلا مال 5 سال دیگه به قرآن، مثلا 5 سال دیگه قراره پروداکت اینجوری باشه، اینجوری باید باشه، مثلا که الان هم دیگه ابسولوت شده، تا الان دیگه اصلا به درد نمیخوره اونها هم دیگه. ولی به خاطر اینکه این کمپانی انترپرایز ما داشتیم، ما به شدت کند شدیم. میدونی یعنی هم SLA داری، میدونی باید مثلا، و هم مثلا تو نمیتونی یه فیچر بدی شبیه ویندوزی ما، یعنی مثلا یه فیچر میدیم باید 18 تا ورژن عقب هم ساپورت کنی، بکورد کامپتیبیلیتی باید داشته باشی، یا انقدری که این اینستنس های کامیونیتی هاشون متفاوته. هر آپدیت ما، یعنی مثلا من به تو میگفتم این دکمه رو از آبی بکن قرمز، این 3 ماه طول میکشه تا بفهمی کجا به تکون میخوره. سافرون هم خیلی کاستومایزبله، هر جوش دست بزنی 1000 تا حالت ازش ممکن اتفاق بیفته که این به هم بریزه. خلاصه من یه جایی به بعد اینجوری بودم تو شرکتمون، یعنی وایساده بودم بچه‌ها بسازن که اینا که من تازه دارم کارمو شروع کنم، اینجوری که آقا این چیزی که من پارسال دادم و هنوز امسال ندادیم بیرون، میدونی؟ و بعد که حالا هنوزم تازه ای آی و این لاوبل تول و اینا نیومده بود و اینا، من شروع کردم یه لب اومد بتر مود لب واسه خودم. اصلا گفتم آقا من دیگه شما کاری ندارم، من این گوشه میشم واسه خودم کارامو میکنم و سری فیچر درست میکنم و اصلا هم تیم خودمو نمیخوام، این تیم بچه‌ها رو نمیخوام، اینا اینقدر سرشون شلوغه. و به خاطر ماهیت پروداکت هم ما صبح خواب پا میشدیم، مثلا برنامه‌مون ما فایر فایتر بودیم دیگه، آتش نشان بودیم. کلا از خواب که پا میشدیم اصلا طبق برنامه پا پیش نمیرفتیم، یعنی کلا تو برنامه این بود که این سایکل قراره این کارو بکنیم، صبح خواب پا میشدی یه برنامه دیگه خداوند برات چیده، میدونی؟ و پدرمون هر کاری هم کردیم نتونستیم برگردیم رو ترک، میدونی دیگه که اینم برمیگرده واقعا به همون فلسفه ها. یعنی مثلا من اینجوری بودم که الان 7 ساله و من درگیر طراحی شرکت کمپانی کوفاندر و دوستانی شدم که من از اول پیش بینی میکردم کمپانی اینطوری میشه. اون روز اولی که هی من میگفتم آقا باید درست دیزاین بکنیم، همه میگفتم این کاری که تو میگی تا اینو ما بخوایم دیزاین بکنیم، تو همه من همیشه اینجوری آرگومنت همینطوری بود که سوال مثلا من اینجوری بودم که آقا همین حرف پروتوتایپ های اولو زدیم، آقا اول درست پروتوتایپ میکنی، فرم آیفون رو یه بار در میاری که بعد آجر تو رو آجر میذاری درست بذاری بری بالا. ولی همه با این آرگومنتی که این روشی که تو داری میگی طول میکشه، ما استارتاپیم، ما باید فست حرکت کنیم، ما باید تند حرکت بکنیم. منم اینجوری که داداش من اونو میفهمم، فکر نکن فقط تو اونو میفهمی، منم میفهمم، ولی یه بیسی داره دیگه، نمیشه همینجوری توفمال بکنی که. و الان بیا به خاطر اینکه مثلا سال اول میخواستن سری باشیم، الان 7 سال یواشیم. میدونی یعنی 4 ماه می‌خواستی مثلا ما رو کشتین که چقدر یواشی این دیزاینر رو برسونی و طرح تمیز بسازی، 7 سال الان ما یواشیم. میدونی یعنی من منظورم اینجوری بود که من به قول تو شاید اون اینتویشنه میتونستم ببینم که به این وضع میافتیم که افتادیم و از دست خودم شاکرم. اونجوری که تو داشتی که اینقدر پیشگو بودی چرا جلوشو نگرفتی؟ اینجوری که حالا منم الان بهم ثابت شد چقدر حرفم درست بود مثلا. حالا نه که به خودم بگیرم، ولی تو میدونی منظور من چیه، چون من این کار من همیشه دوست دارم خیلی تر و تمیز و یعنی باید بایتش کنی. مثلا من همین الانم با بچه‌ها صحبت میکنم، به من میگن بریم اینو ای بی تست کنیم. من اصلا آجی اینو که میگن میریزم به هم، اصلا میخوام تفنگ آوردم با مسلسل همه رو بزنم. میدونی به خاطر این ای بی آخه آمازون که نیستی که مثلا ای بی تست کنی 100,000 نفر اینو ببینن 100,000 نفر اونو ببینن. ای بی تست که تو به من میگی بکنیم یعنی که من هیچ ایده‌ای ندارم، هیچ بایسی ندارم، هیچ نظری ندارم، هم اینو بریم 7 اس بزنیم نصف نیمه بزنیم، همونو بریم نصف نیمه بزنیم،
هر کدومش شد ای بی تست کردیم، حرفت هم چقدر علمی گفتی، ای بی تست هم کردی، ولی میدونی برای من میره تو مخم اینجوری که آقا تو آرگومنت خودتو بیا بچون وسط، بهترین انرژیت هم بذار، مشتی هم بذار، اگه نشد حالا دیگه میریم راهشو عوض میکنیم. ولی این ای بی تست جدا از این که تو میخوای بگی من از سر خودم باز کردم انرژیم هم نمیذارم روش، هفت این کارو میکنم، هیچ چیز دیگه برای من نداشت. میدونی اصلا اگه مخصوصا تو دنیای الان اگه با ای بی تست میشد کار رو برد جلو که ای آی میکرد کار رو دیگه. اگه الان یک کاری بشه با ای بی تست کرد، بذار ای آی بکنه دیگه. تو اگه اپینینی نداری، بایسی نداری به عنوان یه آدم، خیلی ولیو اد نمیکنی دیگه. ای آی میاد دیتا ورژن 1 و دیتا ورژن 2 مقایسه میکنه، تصمیم میگیره کدوم انتخاب کنه، تموم شد رفت. و آره کاملا میفهمم این آینده جذابی. حالا یه بحثی که اصلا هنوز بهش نرسیدیم، من میخوام راجع به اینکه فکر میکنی اصلا قیافه آینده چطوره بکنیم. ولی تمام این تجربیاتی که داشتیم در قالب زدن شرکت از بچگی، فرمت‌های مختلف، تمام اینا رو اصلا چرا ما رفتیم سمت شرکت زدن؟ چون دوست داشتی اون دنیا و اون شرایط خودتو درست بکنی دیگه، به جایی که بری تو شرکت یه نفر دیگه با قوانین و انوایرمنت اون با قوانین انوایرمنت خودت بیای تو بازی. درست. من فکر کنم حالا باید هممون مخامون رو بکشیم رو هم، ببینیم قیافه آینده کمپانی‌ها. به قول تو شاید فقط قیافه پروداکت و ای آی نیست، اصلا قراردادها چگونه است، فرمت‌ها چگونه است، پیمنت‌ها چگونه است، نمیدونم، همه اینا رو الان باید دوباره صحبت بشه. این حرفه این که مثلا ایلان ماسک و اینا میان میگن در چند سال آینده آدم‌ها دیگه احتیاج به کار من آرگومنت رو میفهمم. بحث اینه که آقا همه این کارهایی که الان من و تو داریم میکنیم انقدر میفته دست ای آی که اصلا هم بهتره اون بکنه، هم تر و تمیزتر انجام میده، هم اکونومیش بهتره، هم ما انسان‌ها دیگه نیاز نداریم اونقدر کار بکنیم، میتونیم بشیم حالشو ببریم. میفهمم، ولی خیلی به نظرم به این راحتی ها نمیرسیم به اونجا. یعنی من فکر کنم یه کیاتیک خواهد بود این قضیه. اصلا من گیرم کار نکن، پولو کش میدم به من، یا مثلا رباتر رو ادعای ایلان ماسک بدی. اصلا یعنی اینجوری آره ولی قیافش چجوریه؟ آره خیلی کسی هم نمیدونه خب obviously، ولی سوفار مثلا همین 3 سال اخیرم در نظر بگیری، این ای آی به جای اینکه چی میگن کفو بیاره بالا، همه رو یه خورده پولدارتر کنه، obviously گنده‌ها رو خیلی بیشتر پولدار کرده. میدونیم اون گپ اون چه 700 تا فکر کنم بیلیونر تو آمریکا چند تا که قد مثلا 85% پایین جامعه پول دارن، این گپه بیشتر شده دیگه. مثلا ایلان ماسک از چه 200 بیلیون دلار شده 500 بیلیون دلار. بابا گپ چیه؟ من موقع که تو حساب خودم مثلا بالای $100,000 پول بود دیگه، مثلا دیدم چجوری پولت رشد میکنه، اینجوری هم که ای بابا یعنی ما کل زندگیمون 40 سال درگیر $100,000 نداشته بودیم. میدونی یکم پول میاد دست دیگه پولت زیادتر میشه بیشتر. دقیقاً و یه ذره این بحثه برای منم جالبه، چون مثلا میگم تو حرف همه این بیلیونرها الان دارن میگن که آقا تو دیگه آره کار آپشنال میشه و دولت یه پولی به همه میده و هستین دیگه، مثلا همه خوشیم و برین سفر، اگه خواستین کار کنین اگه نخواستین کار نکنین، غذا دارین، همه کار میتونین بکنین، خونه دارین، این حرفا اینو میگن. ولی تو عملا باز میبینی که میگم سوفار اگه این 3 سال چیزی معیار خوبی باشه، تو این 3 سال فقط پولدارتر شدن. و نه اگه یه ذره اکستراپولیتش کنی به نظر میاد که اونا یه ذره شاید بولشت دیگه، که مثلا همه اوریج اینکام میگیرن و هپی ان از این حرفا. ولی آره نه، تاثیراتش که مطمئنا خیلی دراماتیک خواهد بود مثلا تو 20 سال آینده روی اکونومی. اصلا فکر کنم کلا تئوری اکونومیای چی میگن اقتصادی که الان داریم کلا زیر سوال ببره و ریشیپش کنه. حالا اینکه چه جوری ریشیپش کنه منم خیلی ویو خاصی ندارم، ولی به قول تو دیگه به این سمت برای من شخصا که حالا شرکتم فروختم، تو یه نقطه هستم تو زندگیم که هستم، خیلی دیگه نگران این نیستم که آقا یعنی تصمیم‌های آینده‌ام خیلیش بر مبنای پولدار شدن نیست. یعنی اینکه بگم آقا مثلا میخوام از X میلیون برسم به Y بیلیون یا هر چی، خیلی دیگه برام معنادار نیست، چون که میگی که اوکی at some point که برای چی دیگه، مثلا من میخوام چیکار کنم با این پوله. و به قول تو پولت همینجوری بذاری توی استاک مارکت یه رشدی میکنه که تو مثلا خیلی نگرانش نیستی دیگه، انگار داری قرض میدی به بهترین شرکت‌های دنیا. مثلا تو S&P 500 وقتی تو پولتو میذاری انگار داری پولتو قرض میدی به 500 تا از بهترین شرکت‌ها و افیشنت ترین شرکت‌های دنیا برای تبدیل پول به ولیو، و دیگه تو کار لازم نیست بکنی دیگه، فقط استراحت می‌کنی ببینی که پیچک بعدیت کی میاد. و نمیدونم خلاصه آره به نظرم ولی کلا یه
اگه مثلا یه خورده اگه نه مثلا معیارش چقدره، حالا مثلا به نظرم $1,000,000 یه همچین چیزاییه. اگه اون رو نداری به نظرم باید همه تمرکزت رو بذاری روی اینکه برسی به مثلا $1-2 میلیون. و اگه اون رو داری به نظرم دیگه خیلی نباید فشار بیاری روی اینکه آقا مثلا گل اصلیم برای اپتیمایز نباید بکنیم به نظرم برای پول، و بعد برید دنبال چیز دیگه، برید دنبال ایمپکت، برید دنبال فان، برید دنبال کریتیویتی، نمیدونم از این حرفا. البته تا یه حد خیلی زیادی حرفتو قبول دارم، منم یه جورایی تو همون استیجم، ولی با 1 2 3 4 5 میلیون هنوز کارت راه نیافتاده آخه. یعنی کارت راه افتاده که لایف استایل فعلی تو نگر داری، برای پول اپتیمایز نکنی، ولی هنوز نمیتونی بری خونه باحاله که می‌خواستی یا محیط باحاله که می‌خواستی یا یه سری کارا رو راحت بکنی هنوز. مگر اینکه البته بگید نظر مثلا باز همچنان میخوام برم ریز بکنم، یعنی اگر بخوام یه کاری بکنم باید ریزشو بکنم همچنان. ولی به نظر تو کلا دنیا رو به چه سمتی میبینی داره میره؟ من خیلی من هر چقدر که آدم پازیتیوی ام و علاقه‌مندم، ولی یه دوره خیلی تباهی رو این وسط من احساس میکنم به وجود خواهد آمد. ببین آره منم موافقم. ببین یارو چیز دیگه جیونز پارادوکس احتمالاً خوندی راجعش، ولی یه پارادوکس خیلی بامزه‌ایه که تو وقتی یه ابزار اتوماسیون جدید میاری، اولش درخواست برای نیروی انسانی اتفاقا بالا میره به جای اینکه پایین بیاد. یه کروی داره که اول برعکس میره بعد شروع میکنه اونوری رفتن. یه مثال خوبش هم حالا یکی از کارهایی که من درگیرشم مرتبط با رادیولوژیه و رادیولوژی خب یکی از فیلدایی که تو پزشکی خب خیلی پر اهمیت، سالی 1 بیلیون عکس برداری انجام میشه، حالا ام آر آی سی تی فلان، فکر کنم ببخشید فقط 1 بیلیون ام آر آی انجام میشه تو کل جهان. و یکی از فیلدایی که مثلا جفری هینتون و اینا آدمایی که تو ای آی بودن 2017 میگفتن آقا اگه داری رادیولوژی میخونی دست نگه دار، اصلا پوینتی نداره، اینو ای آی کاملا میخواد بیاد بگیره و دیسراپت کنه از این حرفا. و لاجیکش هم منطقی بود، چون که اگه در نظر بگیری پروسه رادیولوژی، تو میری توی دستگاهی ازت یه عکسی گرفته میشه، این عکس یه سری دیتای دیجیتال دیگه، بعد اینکه حالا بره به آدم تفسیرش کنه یا بره به یه مدل ای آی تفسیرش کنه خیلی فرق نمیکنه. مثلا چون یه فیلد پزشکی دیگه شاید بگی چون ارتوپدی مثلا لازمه که دست بزنی به بدن یارو، ولی رادیولوژی یه ذره چیز دیگه، یه اینترفیس خیلی تمیز دیجیتال داره با اون پروسه تصمیم گیری و میفهمیدم که چرا اینو میگه. ولی حالا اتفاقی که افتاده قشنگ برعکس رفته، برعکس این کرو رفته. یعنی الان مثلا تو آمریکا 700 تا فکر کنم مدل FDA approved AI هست توی رادیولوژی که حالا هر کدوم تخصص خودشونو دارن. یکیش مثلا ایکس ری چستتو میبینه بهت میگه که نومونیا داری، زاتوریه داری یا نه، یکیش نمیدونم ام آر آی ستون فقراتت میبینه الی آخر. و ولی اداپشنشون خیلی پایینه، چون که اینا مثلا تو لب پرفورمنسش خوبه، شرکتی که مدل‌ها رو درست میکنه میگه آقا 95% اکورسی داره، دقیق تشخیص میده این حرفا. بعد که میره تو پروداکشن میبینین اکورسیش 60%. چرا؟ چون مثلا نور دستگاه ایکس ری بیمارستان 1 با نور دستگاه ایکس ری مثلا بیمارستان 2 یه خورده فرق داره، یا زاویه مریض یه خورده فرق داره، این تو تحلیل مدل خطا ایجاد میکنه. و این باعث شده که حالا باعث شده که از اون بیمارستانا بیشتر از قبل بخوان رادیولوژیست استخدام کنن. حالا یه بخشی افیشنسی آورده بعضی از این مدل‌ها. شاید باید دستگاه ایکس ری بسازی که ای آی بیلتینه به جای سافر اونلی بری جلو. آره ورتیکالی اینتگریتش کنین که احتمالاً به اون سمت میره. مثلا شرکت مثل سیمنس و اینا دارن همین کارو میکنن. ولی پوینت هم اینه که الان حالا جایی که تو 8 سال بعد از اینکه جفری هینتون گفت اگه رادیولوژی داری میخونی ولش کن برو یه کار دیگه پیدا کن، دیمند برای رادیولوژیستا تو آمریکا بالاترین تو تاریخ، یعنی هایست ایور، و دستمزد متوسط یه رادیولوژیست $500,000 در سال تو آمریکا. خب و یکی از های دیمند ترین رولاست، چون ساپلایش هم ثابته، سالی مثلا 1000 تا 1200 رادیولوژیست فکر کنم بیشتر تولید نمیشه توی آمریکا از دانشگاه، یعنی گریجویت بشه و این حرفا. برای همین همه دارن میجنگن که اون تعداد کامودیتی رو اکوایر کنن و برای همین دستمزد حسابی رفته بالا. این برای بیمارستانه یا برای اینکه بیان مثلا به عنوان هیومن تگ کنن؟ برای بیمارستان اینا همه کار کلینیکاله، کار حالا اون بحث ای آی ایناش هم هست که اونام باز میان همین دکترا استفاده میکنن، ولی این همش برای بیمارستانه. و این دقیقاً مثال جیونز پارادوکس دیگه که تو یه طول اتوماسیون آوردی ولی به جای اینکه
دیمند برای اون نیرو انسانی کمتر بشه بیشتر شده. مثلا مثال تاریخیش هم حتی هست. تو انقلاب صنعتی مثلا چه میدونم موتور بخار که میآوردن به جای اینکه مثلا آدم بیل بزنه مثلا تو کارخونه دستگاه بیل میزده یا هر چی جابجا میکرده خاکو یا هر جوری، این اولش دیمند واسه کارگر اکچولی بیشتر میشه، بعد یه شبه کلا ابی میره اون شغله. خب وقتی که اتوماسیون کاملا کچاپ کنه با پرفورمنس آدم، یا دیگه اصلا میبینی هیچ رادیولوژیست نمیخوایم. و این حالا فکر می‌کنم تو فیلدهای مختلف هر فیلدی داره جیونز پارادوکس کرو خودش رو داره طی میکنه. مثلا خب تو کدینگ الان خیلی واضحه کروش که به کدوم سمت داره میره و خب به سرعت داره کار مثلا دیولپرهای جونیرتر و اینا رو کامل داره ریپلیس میکنه. مثلا تو چه مارکت آنالیستایی که جونیر بودن مثلا دیارو میرفت 20 ساعت وقت میذاشت یه کمپانی رو ریسرچ میکرد با گوگل و نمیدونم مارکت ریپورت خوندن و اینا، اونا همش خب داره با دیپ ریسرچ مثلا الان انجام میشه و دیگه اون جونیرها رو کاملا میتونی حذف کنی رولاشونو. برای همین فکر میکنم یه همچین حالتی تو هر کدوم از هر جابی یه کرو خودشو داره و متناسب با حالا کیپبیلیتی های مدلی که الان داریم چقدر قویه ای آیمون کرواش میتونه با هم متفاوت باشه. ولی فکر میکنم آره همش داره به یه سمت میره و به این سمت که اگه حالا تو دنیای فیزیکی داستان فرق میکنه، ربات و اینا هنوز فکر میکنم یه حداقل یه لیپ گنده از سافتور عقب‌تر دنیای اتمات تا دنیای بیتسا، ولی تو دنیای بیتس واقعا خیلی به سرعت کار خاصی دیگه برای آدمون نمیمونه به نظرم تو مثلا 2-3 سال آینده. یه سری چیزا هنوز سخته ها، مثلا سافتور هم نگاه کنی تولید سافتور سخته، آسون شده، به شدت سریع شده، ولی دیستریبیوشن هنوز سخته. یعنی تو نمیتونی بگی ای آی برو برام مشتری پیدا کن. تو باید بری یه جایی که دیستریبیوشن داری برای سافتور درست کنی، سافتور بهتر درست کنی، که یکی از مایندست منم توی 2075 اینه. ولی آره به ولی نظر من کارم که اوپن ای آی داره میکنه یکم اسمارته که روی چت جی پی تی دارن اپ استور میارن بالا که اپ دیستریبیوشنش آلردی میشه یوزرای چت جی پی تی. تو مثلا یه چیزی میخوای اون بدونه که تو بدونی اسپین آف میکنه اون اپلیکیشن رو. اگزکتلی آره. و آره دیگه و مثلا دیستریبیوشن هنوز سخته، سیلز هنوز سخته، نمیدونم اپریشنز هنوز سخته، کارهای انسانی که مثلا نیرو محور باشه بخوای اپریشنزش هندل کنی. مثلا فرض کن تو حد کیس سافتور مثلا کد زدن آسان‌تر الان از اینه که تو بری چه می‌دونم یه سری سرور رو کانفیگور کنی، مثلا یه آدم دیوآپسی بره مثلا فایروال باز کنه، پورتا رو به هم وصل کنه، این کارا این مدلی بکنه. اون تیکه هنوز سخت مونده، اون تیکه کد نوشتن آسان‌تر شده. خلاصه میگم پروفایلش خیلی یونیفرم و یک نواخت همه رو چیز نکرده، دیسراپت نکرده و حتی تو سافتور هم باز یه ذره بعضی جا فرق میکنه با بعضی جای دیگه. ولی آره خیلی دنیای جالبی. منم واقعا پیش بینی خاصی ندارم، فقط میدونم خیلی متفاوت خواهد بود دیگه. یعنی من تو 20 سال دیگه با هم صحبت کنیم، پادکست بریم، اصلا یه داستان دیگه است کلا. اصلا من واقعا یه مقداری میگم مثلا الان به گذشته نگاه می‌کنیم کد زدن واقعا یه کار عبثیه. مثلا می‌بینی اینجوری که مگه داریم تا یه ماه پیش اینجوری نبود. آره دقیقاً. و خیلی چیزی که برام جالبه اینه که چقدر زود عادی میشه. یعنی مثلا تو اگه 5 سال برگردی عقب عادیش الانه، اونجوری عجیب بود. آره دقیقاً. یعنی یه لحظه عجیبه، بعد دیگه انقدر عادی میشه الان همه اینجوریه که آف کورس که مثلا ای آی برام کد میزنه، میدونی چیز عجیبی نیست دیگه. ولی مثلا 5 سال پیش واقعا معجزه بود. یعنی هیچ کسی نمیتونست این کارو بکنه. اگه میکردی با تیر میزنن میگفتن این آینده اومده یا جن یا هر چی. ولی خیلی آره خیلی واقعا عوض شد همه چی. ببینم حالا برنامه چیه؟ تو الان میخوای بمونی همون لندن؟ من آره دیگه، من که اینجا زن گرفتم و زنم انگلیسی و دیگه ریشه دوندیم اینجا. البته نمیدونم، ما به این فکر میکنیم که هم سارا دوست داره جای دیگر رو زندگی کردن تجربه کنه، چون ما الان توی دهی هستیم 20 دقیقه از اون دهی که سارا توش بزرگ شده و خیلی براش میدونی مثلا همه عمرش این دور و بره بوده. خیلی دوست داره که مثلا بریم یه کشور دیگه زندگی کنیم. هم یه مقدارم انگلیس هم اخیراً چیز شده، یه خورده نمیدونم کانادا اینطوریه ولی رادیکالایز شده، یه خورده ریسیستی شده اصلا. و سارا اینجوریه که اگه مثلا بدتر شد مثلا سال دیگه انتخابات بزرگ تو انگلیس و خیلی نگران اینن که این راستگراهای افراطی بیان سر کار، اینجوریه که مثلا اگه این اتفاق افتاد مثلا جمع کنیم بریم چند سال دیگه زندگی کنیم. خلاصه who knows. ولی الان که آره لندنم یا بیرون لندنم، یه خورده یه 40 مایل بیرون لندنم و آره دیگه هستم اینجا، زن و دیگه دو سگ داریم و حالا ببینیم بقیه‌اش چی میشه دیگه. ولی آره کارم که همش روی هم 2075 و خیلی میگم دوست دارم همین که تو میگی منم دارم. خیلی آدما هستن دوستای نزدیک، حالا دور، آشنا فلان،
همیشه به من میگفت آقا بیا با هم یه کاری بکنیم و هی به این فکر میکنی آقا این دیمنده خب هست، مثلا من یه سری اسکیل و یه سری نالج و یه سری حالا پول و اینا دارم که مردم دوست دارن با هم پارتنر شن، ولی پیدا کردن یه ساختاری که بتونی همه اینا رو در هم بگنجونی کار سخت است و ولی رو این دارم خیلی بیشتر وقتا میذارم این روزا و حالا میگم 2075 هم تازه هفته پیش لانچش کردیم، خیلی مشتری بگیر نمیدونم جست ونچر میخوایم لانچ کنیم، از این حرفا خلاص درگیر اینا هم هست. الان مشتری این شرکت ها میخوای بری به شرکت ها پیچ بکنی که بیاین آقا یه پولی به من بدین من بشم اینویشن آیندهتون. آره دقیقاً. آروایشو چجوری میخواید مثلا 10 تا ایده دادید شاید همین چی نشه. آره تضمینی نمیشه کرد، ولی آرایش بیشتر در مقایسه با این کارو بخواد این هاوس انجام بدنه که مثلا اوکی تو چاره کار چیه، مثلا میگه اوکی من میرم 5 نفر آدم این هاوس استخدام میکنم و مثلا 5 نفر آدم توی چه انگلیس یا آمریکا مثلا میشه سال 1 میلیون و کلی ریسک داری. ریسک اینه که آقا این 5 نفر میتونن با هم کار کنن نمیتونن با هم کار کنن، سینیور هستن اونقدر مثلا موتیویتد و هانگری هستن که کار جدی بخوان انجام بدن و خب من بهش میگم آقا تو مثلا بجای که 1 میلیون در سال سالری اینا رو بدی بیا چه من 500,000 در سال به من بده و گارانتی ده که من بدی استریم اینویشن میدم و حالا این که مثلا چی بهشون بدیم در ازای چی و ایناش یه خورده باید تیلرد باشه واسه هر مشتری، مثلا چقدر کریتیکاله، مثلا میخوای به کور سافر یا رو کلا از اول بریزید به هم از نو بسازی یا نه مثلا میخوای یه ذره اینویشن های حاشیه‌ای تر انجام بدی، یه خورده چیزای فوروارد فیسینگ مثلا تخیلی تر انجام بدی. میدونی هر شرکتی احتیاجات خودش داره، ولی همین که این فریم ورک داشته باشی باهاشون صحبت کنی، یه چیزی که من تو این کار اخیرم خیلی یاد گرفتم مثلا راجع به نوآوری چجوری حرف بزنی. فریم ورک های مختلف هستن، هورایزون 3 هورایزونز مدل، مثلا هورایزون 1 هورایزون 2 هورایزون 3 همه رو میکس انگلیسی فارسی گفتم، ولی مثلا تو تو 12 ماه آینده میخوای چیکار کنی، تو مثلا 3 سال آینده میخوای چیکار کنی، 5 سال آینده میخوای چیکار کنی، از این حرفا. و این میگم اجازه میده که خودت تو این فریم ورک ها بیشتر باشون صحبت کنی که ببینی دقیقاً نیدشون چیه و تبدیلشون کنی به مشتری. خلاص این پروسه‌ای که من تازه الان کیک آف کردم و میگم کش فلو داشتن خیلی مهمه به نظرم برای اینویشن لب. فکر نمی‌کنم کاری که با پول اینوستور میشه کرد. آره من اصلا پول اینوستور یه مقداری خیلی عوض میکنه بازی رو. من اصلا واقعا الان 2-3 تا تجربه پروژه با اینوستور، پروژه بی اینوستور، پروژه بدون اینوستور رو بیشتر دوست دارم. کلا بازی یو فیک میشه احساس میکنم با اینوستور. میدونی باید گروت رو سری قفلی بزنی روش، من اون برای یه سری ونچر دیگه است میدونی، و جاش هم جاش آمریکا ساجی، واقعا جاش بیرون آمریکا نیست. 100% ما همه داریم باره دیگه دقیقاً این بازی سیلیکون ولی رو داریم سعی می‌کنیم امیلیت کنیم، شبیه سازی کنیم جاهای مختلف دنیا و خب هیچ وقت بازی نمیشه دیگه. میدونی مثلا مخصوص اون اقلیم درست شده این بازی و به نظر من حرکت بازنده‌ایه که بری حالا سعی کنی مدل سیلیکون ولی رو تو اروپا بزنی، تو ایران بزنی، تو کانادا بزنی، مدل سیلیکون ولی رو تو سیلیکون ولی بزنی و جای دیگه هم مدل‌های دیگه باید بزنی. مثلا الان چون اروپا می‌بینی اوکی چقدر تبع این افتاده که مثلا ساورنتی مهمه، مثلا تو دیتای شخصی تو مثلا با AI با اوپن AI شیر نکنی یا مثلا LLM لوکال مثلا سوئیس فکر کنم الان یه LLM ملی زده که حالا زنم خنده داره واسه ما که مثلا تجربه موتور جستجوی ملی و این حرفا داشتیم، مسنجر ملی و اینا. LLM فارسی یکم فرق میکنه با پروژه ملی ها. مثلا هر کشور LLM فارسی خبر ندارم، ببخشید داشتم چیز قدیمی میگفتم. آره اونا آره پروژه ملی اونجوری همه فیلیر بود واقعا، ولی این یه مقداری این یکم تو داستان AI فرق میکنه، جدا از اینکه هیچ کشور دیگه هم داره روش پول نمیذاره. تو الان بیا همه تولای AI نگاه کن، به هر حال فارسی رو به خاطر ترنسلیشن تا حد خوبی ساپورت میکنن، ولی میفهمی که کیفیت فارسیش از کیفیت بقیه لنگویج‌ها پایین‌تره. حالا دلیل فارسی خب به هر حال کانتنت فارسی رو اینترنت کم نیست، ولی مثلا رو وایس و صدا و اینا ترین نشدیم هنوز. مثلا 11 لابز تازه فارسی اضافه کرده ولی باز هنوز همه حروف صدادارمون رو بد میگه، یا سونو مثلا دیدی میخوای آهنگای فارسی درست کنی باز خیلی خفنه ها، ولی باز جا داره که روش بهتر روش کار بشه، روش ترین بشه. ببینم موزیک چی کار می‌کنی راستی سوال رندوم؟ دارم یه دونه دارم میسازم الان، دارم روش کار میکنم ترک جدید یا همون ایبلتون؟ نه همون ایبلتونم، ولی باید اونم بیارم تو بازی. ببین مثلا یه چند تا پلاگین باحال AI تولای ببین حالا اتفاقا تو الان 2 تا ایده دادی خیلی جالب بود. الان دوست دارم، اولا من دارم از گشنگی میمیرم چون صبحونه ناهارم نخوردم، بعد دوست دارم که مثلا الان بعدش پادکست رو با هم رپ اپ بکنیم، چند تا بحث رو میخوام باید انجام بدم، ولی در رابطه با موزیک ببین مدل این 2075 یا 2075 که فکر کنم دلیل انتخاب اسمت هم به خاطر اینه که تو آرگومنتت این بوده که مثلا
بذار بیارم تو سایت خودت. تو آرگومنتت این بوده که 1975 ما یه شیفت کامل داشتیم که اصلا به وجود اومدن کامپیوترهای شخصی بود و این داستانا. یه تکتونیک شیفت دیگه الانه که 2025 که AI در حد PhD لول روی موبایل‌ها تو جیبمونن و تو داری حالا پیشگویی میکنی که 2075 به خود یه ددلاین هم دادی، یعنی با حالی اسم اینه که یه ددلاین هم توش داره. آره و تخمین زدم که من تقریبا اون موقع پیرم و دیگه قرار بمیرم دیگه، گفتم اوکی تایملاینش هم اگه تا آخر عمرم روش کار کنم تایملاینش جور در میاد. ولی آره یه ذره هم فانه هم بالا یه خورده چیز فلسفی داره، ولی خیلی جالبه که تو الان 50 سال دقیقاً از افتتاح مایکروسافت، یعنی روزی که بیل گیتس و پال آلن و اینا رفتن اینکورپوریت کردن مایکروسافت و دقیقاً 50 سال پیش بوده و تو این 50 سال چقدر اتفاق افتاده. یعنی اصلا پرسونال کامپیوتر نبوده قبلش، همه این مین فریم های در داغون بوده و هی موج اومده رو هم دیگه، بعد اینترنت اومد، بعد موبایل اومد، بعد سوشال اومده، همینجوری لایه لایه اومد رو هم و الان خب ای آی موج آخری است و دیگه هونوز دیگه 50 سال دیگه چه اتفاقی میفته، ولی it's gonna be radically different. حالا من ایده تو رو با ایده خودم میخوام میکس اند مچ کنم، فکر کنم میشه خیلی خوبی از توش در میاد و اونم اینه که خب تو مدلت خیلی مدل پلاگ اند پلیه، میدونی پلاگ اند پلی که توی امریکاست که پلاگ اند پلی هم اینطوریه مدلش دیگه. پلاگ اند پلی هم شرکت‌های بزرگ دنیا با مشکلاتشون میرن پیش اینا، مثلا سامسونگ میاد میگه آقا من مشکل لاجستیک دارم، نمیدونم LG میاد بگه آقا من نمیدونم مشکل انبارداری دارم. کمپانی بزرگ میرن مشکلاتشون رو به پلاگ اند پلی میگن. پلاگ اند پلی که دیگه با دانشگاه‌ها و با اینوستورها و با تالنت‌ها و با اینا در ارتباطه، میره شروع میکنه سولوشن پیدا کردن برای شرکت‌های بزرگ، یعنی نحوه استارتاپ درست کردن‌های کمپانی پلاگ اند پلی برای مشکلایی که برای کمپانی بزرگ آلردی وجود داره که خب منطقی هم هست، خب اکوزیشنت مشخص تره، مسیرت مشخص تره، بیزنس مدلت مشخص تره تا اینکه استارتاپ همینجوری اوت اف نوور ورداری بیاری بالا. من یه اتفاق دیگه که برای من تو دد پیکسل افتاد اینطوری بود که اوکی حالا که این بازی ساخت و مارکت کردن رو میتونی با یه پلی بوک درست بکنی، یعنی تو یه پلی بوکی داری که چجوری پروداکت بسازم، چجوری مارکت پیدا کنم، چجوری وارد مارکت بشم و اینا رو میتونی سریع انجام بدی. و این مارکت ما هم خب همه بچهای تکی، خب خیلی هر چیزی که توی آیدیای تک و اینا باشه احتمالاً خیلی مارکت شلوغی داره و بچه‌ها خیلی سریع رفتن سرش. کجا شاید یه کمی لگ بزنه اینه که تو بری اینداستریای دیگر رو پیدا بکنی، دومین اکسپرتای اون اینداستری رو پیدا بکنی. یعنی مثلا من الان با خواهرم که دندان پزشکی اینجوری که مریم تو اینداستری کجا لگ میزنه که ما میتونیم با تکنولوژی اتوماسیون درستش کنیم، میدونی؟ یا مثلا طولای مثلا هاروی و اینا که رفتن سمت لا، ولی برای لا خیلی مشخص بود به خاطر اینکه خب تکست و اینا بود و لاجیک و تینکینگ و اینا تو هم خیلی منطقی بود. ولی بری سمت اینداستری هایی که شاید کمتر جذب تک بشن ولی اتفاقا قابلیت اتوماسیون خیلی جذابی داره. درسته. حالا ایده من با ایده تو میشه همین دیگه، بری سمت کمپانی‌های لیت استیج تری که اینویشن نیاز دارن ولی بری توی دومین خیلی هم عجیب غریب، یعنی مثلا شاید مثلا یارو معدن ماینینگ مثلا توی اونا ورداری که هم یعنی تو دو تا چیزو داری اتک میکنی، هم از ای آی و تک دور بودن و الان وقتشه، هم تو دومینی هستن که تو میتونی بهشون کمک بکنی چون خودشون نرفتن سمتش، هم این که یکم استیجشون استیجی که پول هم دارن خرج بکنن، اون اولش کفخواب هم نیستن. آره for sure. آره اینداستریای سکسی تر اگه مثلا فاوندر جدید میخواد روی بیزنسی چی میگن شروع کنه و به ایده فکر کنه، آره یه سری باش اینداستری آن سکسی تر. آره اینداستری سکسی چیه؟ فایننس، نمیدونم هلت کیر، اینا که خب خیلی میرن دنبالشون، توش رقابت خیلی زیاده، یا به قول تو مثلا پیور پلی های تک. ولی یه سری اینداستری هستن که یه ذره درجه دوم‌ترن، اونقدر سکسی نیستن، مثل کشاورزی مثلا، مثل نمیدونم دامداری، مثل معدن، مثل حتی انرژی هنوز اونقدر چیز نیست، سکسی نیست، یا مانیفکتچرینگ. خلاص خیلی جا هست اونجا، هم خیلی رقابت کمتره، خیلی هم جا واسه کار بیشتره و آره نکته خیلی خوبیه. و در کل یکی از گپ هایی که من دیدم و به خاطر همین شاید 2075 شروع کردن یه بخشیش این بود که مثلا فاوندرهای وایسی رو الان تو برو ببین، مثلا استارتاپی که وایسی داره در میاد واقعا 80-90%
یه سولوشنیه در جستجوی یه پرابلم. یعنی اصلا اینجوری نبوده که یارو بگه من مثلا یه مشکلی هست توی سیستم بانکی، من میدونم این مشکل هست و من میخوام برم حلش کنم. خیلیشون چون فاوندرای جوان‌ترن هیچ وقت جای کار نکردن، یعنی مثلا بیلدرای قوی یعنی طرف مثلا برای هر اپی بخوای میزنه با کیفیت بالا و از این حرفا، ولی تجربه بیزنس پرابلم خاصی تو ذهنشون نیست. و همون داستانی که من سر ایلین داشتم 12 13 14 سال پیش که یه سولوشنی میزنی، حالا با آزمون و خطا میری پرابلمش هم پیدا میکنی، ولی این مچ میکینگ اون وقت از اون ورش چیه؟ دقیقاً از اون ورش دومین اکسپرتان که یارو دومین خودش رو خوب میفهمه، یه سری مشکل قشنگ براش ملموسه، ولی اسکیل حالا زمان و اینا سافتور درست بیلد کردن نداره و این داستان کلا پیرامون میچرخه که مچ میکینگ کنی دیگه. خب مثلا بری یه دومین اکسپرت پیدا کنی که به قول تو مثل خواهرت مثلا دندونپزشک، تو واقعا الان بشینی با خواهرت برینستورم کنی، مثلا ببینی مشکلای دندونپزشک چیه و مثلا تو وایب کد یه سولوشن MVP براش در بیاری، شاید یکی از افیشنت ترین کارهایی باشه که بتونین بکنی که تو رو به یه محصول مثلا رونیو جنریتینگ برسونه که آره شاید قرار نیست مثلا هیچ وقت مثلا $10 میلیون در بیاره، ولی مثلا تو رو در 2 سال میرسونه به 1 میلیون 2 میلیون ARR و آره دقیقاً پترنش همینه و موافقم کاملا با. پس داری پیچ میکنی که مرج کنیم دیگه ها، دد پیکسل و 2075 باز. ببین من فکر میکنم ایده های خیلی باحالی داریم، کانکشن های خیلی باحالی هم داریم که میتونیم ریونایتشون بکنیم. چون من الان الان که من و تو داریم راجع به این صحبت می‌کنیم، تو می‌خوای کار خودت بکنی، من کار خودم بکنم، من احساس میکنم یه دامینوه که اگه یکی دو نفر با هم جوین کنن بقیه پشت همه با هم جوین میکنن و اگه پایه‌ای یه ریز، یه ساندویچ، یه غذایی، یه چای، یه چیزی بزنیم، یه 10 دقیقه یه رو وایس با هم یه صحبت ریز دیگه هم بزنیم. باش sounds good. آقا مشی هستی، دمت هم گرم، خیلی حال داد، کچاپ خیلی باحالی بود، حرفای خیلی توپی هم توش در اومد که الان حالا ادامه میدیم و ماچ بهت. فعلا